باز کرده है بفرمایید شام. مهمان داره है هر هفته 4 شرکت کننده که خیلی هم خوب همدیگر رو میشناسن شاهین نشد. ناگرم. و ما هم اونا رو خوب میشناسیم برای هم آشپزی میکنن و به هم نمره میدن. امشب بخوام هولم نکن غذام خراب میشه. هم خرابکاری داره بعد شماره از من کم میکنن. سختی کار داره ها آشپزی جلو دوربین. هم لحظه های خوشمزه بسیار. خیلی بد میشه یه تنازن این گروه من نبرم. فکرشو بکن چقدر بد میشه. تا ببینیم در شب آخر هر گروه چه اتفاقی میفته. از دست این من و تو ظرفام هم شکوندی. بفرمایید شام. ویژه لس آنجلس با چهره های آشنا و محبوب. یه مش شیاد حقه بازو جمع کردیم دور خودم. والا به خدا امید دارم که با تمام وجودت از من پذیرایی بکنی. اوکی. ما در رقابتی. وای به حالتون اگه من چهارم بشم. شوخی هم نه. خانم آقایان با درود بیکران امیدوارم خوب خوش سرزنده و تندرست باشید. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم با شب سوم از این گروه جذاب که دیدید تا الان چه اتفاقاتی افتاده. میخوایم بریم شب سوم آغاز کنیم، اما پیش از اون میدونید دیگه سری به 2 شب گذشته میزنیم. بله عرض میکردم سری به 2 شب گذشته میزنیم ببینیم چه اتفاقاتی افتاد و کی چی پخت و چند گرفت، الان کجای جدول ایستاده. بریم شب نخست که میزبانمون شاهین نجفی عزیز بود. با یه نوشیدنی شب میزبانی شاهین آغاز شد. پیش خوراک میرزا قاسمی کیتو بود. خوراک اصل کاری سبزی پلو و ماهی کیتو بود و بخش خوشمزه قرار بود کیک موز باشه ولی یهو شد تیرامیسو، اونم کیتو. امشب نمره 8 رو میدم به شاهین. نمره 8 میدم. به شاهین شماره 7 میدم. 2 8 16 تا 7 و 23 امتیاز سهم شاهین در شب میزبانی منزلش شد تا ما رفتیم به شب دوم و منزل فرشید منافی عزیز و دوست داشتنی. شب فرشید سیسیلی بود. خوراکاش همه ایتالیایی. وقتی بچه‌ها اومدن خیلی همه چی اوکی بود. دیدم بچه‌ها هم خیلی خوشتیپ و خوشگلن، لباسای خیلی همون فرم ایتالیایی و سیسیلی و از در حیاط رفتیم تو دیدیم چه حیاتی ساخته بود برای ما، میز گذاشته بود بیرون، خیلی واقعا زحمت کشیده بود. سرگرمی خیلی بالی هم انتخاب کرده بود، یونیک بود و در این حال به تمم ربط داشت چون از فیلم گادفادر بود و بعد خود اسکریپت نوشته بود که ما جدا جدا روش وایس اوور بذاریم. به نظرم خیلی باحال بود. آقا یه بار دیگه امتحان می‌کنیم ببینیم مثلا چی میشه که این کار نمی‌کنه، کار نکنه. اصلا راست نشد. یه دو قطع کن اسکرین پلی دوباره کردی. آره قطع کردم الان دوباره دارم میذارم. سرگرمی دیشب خود حالمو گرفت چون موبایلم کانکت نمیشد به تلویزیون. بعد میخواستم اون ویدیو رو کامل نشون بدم نشد و بعد دیگه از روی موبایل شروع کردیم دیدن. یه خورده حالگیری شد، یعنی اون بخشش انتظار اونو نداشتم. و بعد از یه طرف اعظمم من نمیدونستم که فارسی نمیتونه بخونه، یعنی سخته براش که بخواد فارسی بخونه، بعد حتما فینگلیش مینوشتم. اولا که یادش رفته بود که اعظم اصلا فارسی نمیخونه. این یه ضربه دوم اومد هی بزنه دستگاه گیر میکرد. رو تلویزیون نمیافتاد فیلمه، ایرپلیش کار نمیکرد گوشیش، برای همین نشد اونجوری که می‌خواست برگزار بشه. کنم نفهمیم داستانش چی بود چون ایرپلی میزد ولی وصل نمیشد. ببین باید یه چیزی رو ما بفهمیم دیگه. آدم‌ها هر کدوم یه توانایی دارن و خصوصا هم دوباره تاکید میکنم بعد از شب اول که من بودم سخت شد کار برای بچه‌ها. استانداردها رفت ولی بالا. فرشید تمام تلاش خودش رو کرد و به هر حال گذشته. خوب بود. تو 3 تا 10 فکر می‌کنی اینو گرفتی؟ آقا پیش خوراک فرشید سالاد لبو و راکولا بود. اون سبزیه، اون راکولاه. الان خوراک اصل کاریش پسته قارچ وحشی و مرغ بود که به به برای بخش خوشمزه تیرامیسو داد. این تیرامیسوه داره میده. روز سختی بود برای من. البته فکرشو میکردم، یعنی انتظارشو داشتم که روز سختی باشه چون میدونستم که قرار پیش غذای اصلی و دسر رو جلو دوربین درست کنم و خب سخته دیگه. من فکر میکنم که فرشید خیلی تحت استرس بود. بین آوردن در واقع پیش غذا و غذای اصلی بود که یه دفعه چه شد.
اون وسطا سر غذای اصلی نمیدونم چی شد، دست میزنم واسه غذای مشکلی پیش اومده بوده. حدس منم اینه که یه بار غذا رو خراب کرده بود، اون طول کشیدنم به همون دلیل بود. تایمینگ به هر حال عقب بود دیگه، از خودش عقب بود. اما خب شب خوب جمع کرد در نهایت. خب ببین غذای اصلی، من خودم غذای اصلیمو باید آماده بکنم قبل از اینکه بخوام سرو بکنم، ولی اون گذاشته بود که یعنی انقدر تازه باشه اون مرغش که برشته بشه که گذاشته بود همون لحظه جلوی ما درست کرد اینو. برای همین اونجاش یه ذره استرسش زد بیرون. من سسم رو خب درست کرده بودم، ولی خب سس آماده نبود. سس باید لحظه آخر بهش دوباره خامه میزدم، دوباره باید ماشروم براث بهش میزدم، یه مقدار دوباره یه چند دقیقه باید میپخت، بعد در عین حال باید قابلمه آبم رو باید جوش میومد و پاستا رو میریختم و همزمان باید مرغم هم درست میکردم. ولی خب خوب شد، یعنی هم پاستا رو تونستم به موقع درست کنم و نهایتا اون مرغم آماده شد، گذاشتم رو پاستا. وقتی آوردم اصلا بچه‌ها با اون حالی که داشتن و چقدر خوشحال شدن اصلا خستگیم در رفت دیگه. دیدم که مسکی شد و امتیازم فکر کنم جمعاً 25-6 بله شده باشه. پیش بینی خوبی کرد. من امشب میخوام نمره 9 بدم به فرشید. من چون پریشب به شاهین 8 داده بودم، حقش بود که به فرشید نمره بیشتری بدم. دلیلم یه نمره برای کم کردم، غذا نمک نداشت. بین پیش غذا و غذای اصلی خب خیلی طول کشید تا غذا رو بیاره. یه دو سوت سوتی هم حالا سر سرگرمی و تایم‌های دیگه اتفاق افتاد که گفتم رو هم رفته دیگه، یه دونه ازش کم کنم. دستت درد نکنه. امشب به فرشید نمره 8 میدم. ببین مجموعاً اگر میخواستم خطاها و به اصطلاح اشتباهات و کمکاری‌ها رو در نظر بگیرم 3-4 میشد. او از اون نظر پس حال دادی. ولی برای من میهمان نوازی مهمتر از کیفیت غذاه. دیگه من اخلاقم اینجوری عالی و قلبم اینجوری. عالی. به همین دلیل اون دوتا رو در مجموع من از کل خطاها کم کردم، وگرنه 8 بیشتر به خاطر زحمتش تنها بود، قلب مهربونش، به خاطر همه این چیزا بهش دادم. دیگه اینجوری هم دیگه. آخه قلب مهربون که تو مسابقه اصلا قبول نیست من که. امشب از ته دل بشه 10 میدم. ببین من کاری ندارم استرس میشه آدم، مثلا چطوری غذاشو میچینه، اینجور چیزا برای من مهم نیست. برای من خود اصل غذا خیلی مهمه. پیش غذا که بی‌نظیر بود، غذای اصلیش بی‌نظیر بود، بعد ترامیسوی که دیگه من قش کردم. بله این تیرامیسوی که الان ازنجون داره میخوره ولی سالم بود تا آخر شب که ما دیدیمش. انقدرم زحمت کشیده بود، معلومم بود هیچ کی کمکش نکرده بود. اینم برای من خیلی مهم بود. به خدا شاهین یه ذره عرقم ندیدیم رو پیشونیش. شاهین کلا کم عرق ولی میکنه. فرشید خیلی زحمت کشید دیگه. اون 10 واقعا 10 هم تازه کمش بود. بسیار عالی، سپاسگزارم. به ترتیب 8 9 10 گرفت فرشید تا بشه 27 امتیاز و بره بالای جدول بشینه. امشب میریم خونه اعظمجون. خود من جان نمیدونم، ممکنه فکر می‌کنم 70-80% شانس بردن رو داشته باشه. اصلا اولی الان تا اینجا تا بعد ببینیم چی فرشید میشه. با اینکه خیلی خوب بود همه چیز، دیشب واقعا همه چیز هم رعایت کرده بود، درست بود، ولی من همچنان با اینکه هنوز نمیدونم اعظم قراره چیکار کنه، اعظم رقیب خودم میدونم. از خیلی دیروز من اصلا همون جلسه اول فهمیدم 2 رقیب اصلی داریم و اون 2 رقیبم اعظم و عرفانم. عرفانی که عرفان غذا بازه و اعظم غذا درست کنه. من میدونم که چندین بار حتی خودش هم گفته تست کرده رو آدمای متفاوت و تصور من اینه که اعظم چیه؟ کسی نیست. تصور من اینه که اعظم میره به سمت هندوستان اونورا دیگه. ببین تا الان هم واقعیتشو بخوای اعظم همچنان یه هندی بود که اومده بود ژاپن، از اونورم دیروز هندی بود که اومده بود ایتالیا. یعنی مایش همون هندوستانه، فقط یه کوچولو یکم تغییر میده میاد میشه اونجوری. امشب هم که دیگه مرکز خودشه دیگه، احتمالاً ورود میکنیم به اونورا دیگه، بمبئی و فلان اونورا. دهلی نو. فکر میکنم غذای هندی میخواد درست بکنه و یه خودم میترسید، هی میگفت من از تو میترسم، چون من شب اول خونه شاهین یه خورده به تندی گیر داده بودم که خب میرزا قاسمی نباید تند باشه و من گفت من از تو میترسم، که من گفتم نه بابا اگه غذای هندی من بخوام بخورم من خودم رو آماده میکنم که دارم غذای هندی میخورم. غذا فکر نمی‌کنم اروپایی باشه، حس می‌کنم مال اون ور دنیا، یا ایرانی درست کرده شده یا هند میدونم بوده یا ترکیه. اون طرفا رو خیلی دوست داره، تو موزیکش هم هست، اصلا فازش، لباس پوشیدن، همه چی
خیلی شرقی یونیکه. حدس می‌زنم که کل ستاپ خونه و غذا و اینا هم به همون سمت اون ور دنیا بشه. باشه بریم ببینیم. این الان ستاپ خونه از بیرونه. هندی میزنه؟ این توه، این الان تو این بچه‌ها. این با ارزش ترین چیزیه که من تو خونم دارم. آخه چرا؟ مگه چیه این که با ارزشه؟ به چه فرش قشنگیه. من مادرم قالیباف بود، خدا بیامرزتش. روحشون شاد. مادرم عراقی بود و اینا خانوادگی از بچگی تمام دخترای خانواده قالیبافی یاد گرفته بودن و این قالی رو مامانم وقتی 17 سالش بود بافت. یه جفت دیگه هم دارم که اینا خیلی برای من عزیزن. بعدش که خودم بزرگ شدم یه ذره به من قالی بافی یاد داشت و بهترین خاطرایی که دارم وقتی مامانم قالی میبافت، من کوچولو بودم، به من میگفت بیا یه ردیف میخوام برم چرت بزنم، یه چند ردیف تو بباف که من برم چرت بزنم. اینقدر بدم میومد ولی میشستم میکردم. بعد بیدار میشد، خوشحال میشد، میدید وای مثلا چند ردیف من بافته بودم. حالا میفهمم که اون لحظه ها واقعا لحظه های چقدر با ارزشی بود. قدر نمیدونیم. همین الان چقدر با ارزشه. برای همین خواستم اینو بهتون نشون بدم که این یکی از بهترین خاطرایی که از مامانم برای من مونده. بسیار عالی. دوستان با تسلیت به اعظم جون و آرزوی شادی روح مادر میریم برای پیش خوراک پیتزای اسپشیال با نان سنگک. اینو به من بگو اول کی نوشته؟ اعظم پیتزا چه نوشته؟ پیتزای اسپشیال حرفه‌ای مخصوص. با پیتزای اسپشیال با نان سنگک. بله، پیتزای بله. مخصوص در واقع با نان سنگک. بله. خب این خیلی جالب. به نظر من جالبه. کنجکاوی به آدم رو برمیانگیزه. این جالب. برای من که برانگیخته شد الان واقعا. من یه دوست خیلی عزیز دارم به نام علی کورچیان. اونایی که ایران زندگی کردن میشناسنش، خیلی معروف بوده تو ایران. یه آرشیتکت و مجسمه ساز. خانومش هم تمام لباسای کنسرت منو درست میکنه، ژیلای سابر. من یه شب رفته بودم خونه یه بچه‌ها، علی برای من یه پیتزا درست کرده بود با نون سنگک که من اونجا آب شدم. چرا؟ اومدم خونه دیگه. از اون موقع ما جمعه شبا خانواده ما پیتزا، اصلا اسمش رو گذاشتم پیتزای علی. پیتزای علی رو من درست میکنم. ساده ترین چیزیه، هرچی خودتون دوست دارین میذارین روش. حالا من امروز چون همه قارچ دوست دارم امروز رو میخوام با قارچ براتون درست بکنم. فقط قارچ؟ خیلی ساده است. سس پیتزا من حاضری میخرم، یه سس ارگانیک هست که من خیلی دوست دارم. اینو میخرم، خودتون میتونین بخرین حاضری درست کنین. پنیر موتزارلا و پنیر پارمژان دارم. حالا برای امروز من تصمیم گرفتم با قارچ درست کنم. اینو من با سیر حسابی قارچا رو سرخ کردم. تنها چیزی که بهش زدم نمک و فلفل سیاه و خیلی بهش ریحون زدم. آخرش هم ریحون تازه روی پیتزا میریزم، ولی دوست دارم با ریحون زیادم اینو بپزم. باشه. حالا اول میریم سراغ سسش. این سسش هم درست به اندازه بزنید، نه زیاد نه کم. حالا بهتون نشون میدم که چطوری درست میشه. چقدر من دوست دارم، چون اگه زیاد باشه دوست ندارم، اگه کم هم باشه خیلی خشک در میاد پیتزا. تا اینجای کار سنگک و سس و بیرون میخریم میمالیم به هم. این هیچ. پیش غذا پیتزای اسپشیال با نان سنگک. خب یه جورایی همچی خیلی هم مال اون ور دنیا نبود، ولی یه نون سنگک رو تنگش گذاشته همونه. منم واقعا درست که میگم با نون سنگک خودم. حالا ببینم مدل ایرانی درست میکنه یا مدل اروپایی، مثلا جالبه، ولی بعد خوب باشه. خب این اندازه سسیه که من خودم دوست دارم. پرملاف. دیگه اون به سلیقه خودتون چقدر، ولی من یه چیزی که خیلی گیر میدم سرش، پیتزا از سر تا سرش باید پنیر و هر چی دارین میذارین. من انقدر بدم میاد که یه تیکه پیتزا گیرت بیاد پنیر روش نیست یا هر چی که گذاشتین روش، مثلا قارچ، مثلا اونایی که 4 دونه قارچ میذارن رو پیتزاشون، دیگه بعد دست و دل باز باشی، دستت نلرزه، بپاشی به نظر جذاب میاد. پیتزا که خب هر جوری باشه من دوست دارم. نون سنگک هم که دوست دارم. اسپشیال نمیدونم چه مدل اسپشیالیه. مخصوص اعظمه. یه خود اسپشیال هندی باید باشه احتمالاً. رو بازو فرشید هندی نوشته.
اینم البته مهمه که نون سنگکش هم خودش میپزه یا قراره نون سنگک رو از بیرون بگیره و بعد حالا با نون سنگک درست بکنه، نمیدونم. از بیرونه دیگه. نان سنگکش رو اگه خونه درست بکنه که خب خیلی خفنه. نه 3-4 نمره جداگانه داره. نه ولی نمیدونم، بعید میدونم با اون وضعیت. نه موزیسین هم اینا تنور منور فکر نمی‌کنم نه داشته باشه. انتظاراتتون و اون چیزایی که روی پیتزا میریزن، خب من خیلی پیتزا خور نیستم من هستم شاید. و نمیدونم انواع پیتزا، ولی خب مثلا یه جا رفته بودم دیده بودم رو پیتزا آناناس. این کار اگه بکنه خیلی من ناراحت میشم. او میریزی به هم. خیلی ناراحت میشم. اصلا آناناس رو پیتزا این غیر قابل تحمله برام. اصلا هر چیز شیرینی رو پیتزا به نظر من زشته. بله. البته ما رو پیتزا فقط قارچ داریم ها. بعدش من پارمیژانو میزنم، ولی این پارمیژان خیلی لطیف نیست. این یه ذره هنوز زمخته. چیز داره، چی من کلوفتره از اونی که روی غذامون میریزیم وقتی تازه داریم میخوریم. من خودم هم درست میکنم اینو با نون سنگک. دوست دارم پیتزا رو کلا وقتی درست میکنم من امتحان میکنم با نونهای مختلف، باحال میشه. حالا من مدل شاید خیلی ایرانی این پیتزا رو درست میکنم با نون سنگکو. جالبه بدونم تاپینگ هایی که اعظم استفاده میکنه، نمیدونم ولی تاپینگ مثلا مدل اروپایی یا مدل پیتزا ایرانی بیشتر. یه دونه قارچ چون داریم. هیچ اسمی از هیچ ماده غذایی نیومده توش، من یه ذره نگرانم میکنه که امیدوارم چیز شیرینی نباشه. نیست. چون من روی پیتزا مثلا آناناس و اینا دوست ندارم. اصلا شاهین هم دوست ندارم. یا مثلا روی پیتزا نمیدونم ماهی و این چیزا، سی فود دوست ندارم. تخم مرغم رو پیتزا خوب نمیشه، ولی ایتالیایی‌ها میزنم. امیدوارم که یه چیزی باشه که دوست داشته باشم. نمیدونم چیه ولی اسمش که خیلی خوشگله و امیدوارم خودش هم خوشگل باشه هم خوشمزه. ببینیم دیگه. منم نخستین بار میبینم. برای من آشپزی کردن هیچ فرقی با کارهای هنری دیگه نداره. اولا که اصلا چون مایتابه داغ نیست. یه کاریه که آدم خیلی آرامش میده بهم. اون دسته داره. روزایی که خیلی سخت کار میکنم تو استودیو، اگه مثلا روز سختی هم داشتم، شما پایه گرفتی. واقعا میرم خرید میکنم. حتی خرید کردنش هم من کیف داره برای من. خرید که میکنم بعد دیگه میام خونه به بچه‌ها میگم، به شوهرم و پسرم میگم بچه‌ها من امشب خرید برای همه خانم‌ها کیف داره. میخوام آشپزی کنم که یه ذره مودم خوب بشه. برای همین آشپزی برای من یه چیزیه که حال خوب کنه. خیلی عشق دارم براش و وقتی دیگران میخورن و عشق میکنن انگار خودت برای من اصلا خیلی من از این انرژی میگیرم. عالیه. برای همین من خیلی دوست دارم. و دوست دارم که چیزای مختلف درست کنم. درست مثل کار موسیقیم که دوست دارم آهنگای مختلف بنویسم و خب این به نظر من دیگه خیلی عالی شد. یکم پنیر روش نمیریزی؟ اینم همینجوری میذاریم. همینجوری میذاریم. باشه. پیتزا خیلی باید چی شده شاید؟ نازک باشه و دنبال چی میگردی آقا؟ نازک باشه و سبک. من تو ایتالیا مثلا پیتزا خوردم نونه اینجوری، بعد یه سری از این سبزی مبزی روش، پنیر سبک. 2 تا پیتزا راحت می‌خوردی انگار نه انگار. ایرانی‌ها نیست اینقدر 7 طبقه پیتزا درست می‌کنن فقط نون خوردی تو. امیدوارم اونجوری باشه، یعنی خوب باشه. خب ما 7 طبقه درست می‌کنیم یه دونه می‌خوریم. به نظر من اولا تاپینگ یا پنیروناش خیلی زیاد نباید باشه. شاید اون کارگاه نون سنگک نازکه میتونه حالت خیس بشه، اینجوری مثل پیتزا می‌ریزه، دوست داری کریسپی باشه نونش و اینا. و اینکه امیدوارم خیلی مدل سوسیس کالباسی و فلان اونجوری نباشه که فکرم نمی‌کنم از برداشتی که ازم دارم، شناختی که ازش دارم، فکر نمی‌کنم مدلی باشه. حالا که این آماده شد، من اصولا وقتی دارم اینو آماده میکنم کجاش آماده شده؟ گاز رو روشن میکنم. اون هیچی. چون خیلی دیدی سرهم کردنش خب بیشتر از مثلا 20 دقیقه 25 دقیقه طول نمیکشه، کمتر شاید. من گاز رو روشن میکنم روی تقریبا 300-350 میذارم گرم بشه. بعد که رسید به درجه‌ای که دلم میخواد اینو میذارم تو، میذارم حدود 1 ربع تا اینکه پیتزای حسابی داغ بشه. بعد دیگه درجهشو میبرم روی 450 که دیگه قشنگ 10 دقیقه 15 دقیقه این روش برشته بشه. حالا دیگه ما میریم پیتزامونو میذاریم توی فر. ازم جون فولاد مبارکه موقع ذوب آهن به 400 به زور میرسه درجهش. من نمیدونم شما چجوری فرو میذاری اونجا. این رفت تو که امیدوارم کربن تحویل نگیریم. من پیش غذا پیتزا رو به عنوان پیش غذا من نشیدم تا حالا. نمیدونم. منم اطلاعی ندارم. این
پیتزا خب این خودش یه نقطه ضعف بزرگ و قابل مقایسه با میرزا قاسمی نیست. میرزا قاسمی یه غذای روون، آماده کننده، اشتها آور، با در نظر گرفتن ویتامین و همه اینا. این خب این نکات رو در نظر نگرفته. پیتزا با نان، حالا مخصوص چی هست، سیر میکنه اصلا. هیچ. پس پیش خوراک اعظم نمره نمیگیره شاین. من فکر میکنم یعنی پیشا پیش بازم میخوام خوشبین باشم برای اعظم. امیدوارم که بتونه از صد قوی من بگذره. ورجیل وندایکه شاین، دفاع آخر لیورپول. دوستان دسرمون نمیدونم کلوفیه ولی اینجوریه. کلفی چی بود؟ دسرم هندیه. میدونم چه ولی یادم نمیاد ولی کلفی. ما نمیدونیم چیه، نه یادمون میاد. این اما تا حالا نشنیدم و نمیدونم چیه. قطعاً باید چون دسری چیز شیرینی باشه و بازم با اون ادویجات هندی، ولی اصلا نمیتونم حدس بزنم که شکلش چه جوریه یا چه چیزایی توش داره. نمیدونم. بهت حق میدم. دسری که میخوام امشب درست کنم برای مهمونام دسریه که عاشقش شدم بچه بودم تو هندوستان، اسمش هست کلفی. دسر مورد علاقه من بود از بچگی و الان پسرم عاشقشه. هر وقت میریم بیرون، حتی مثلا مغازه هندی و اینا میریم، پسرم عاشق اینه دیگه. من اینو تو خونه خودم درست میکنم. اینم از اوناست که خودتون هر جور دوست دارین چیزای خودتون رو میتونین اضافه کنین، ولی اصل کارش اینقدر این ساده است و اینقدر این بی‌نظیره که مردم فکر میکنن خیلی زحمت کشیدی. مهمتر از همه چی برای کلفی درست کردن، شیرتون باید چربیش بالاترین باشه. این کارو دیگه جلوتون نمیکنم چون حدود 1 ساعت طول میکشه. من شیرمو خیلی روی شعله کم میجوشونم تا اینکه کامل آبش بره. فقط اینجوری میشه فقط دیگه تقریبا خیلی هم شیرین میشه، خیلی خوشمزه میشه. سفت و غلیظ. این شیریه که آبش رفته. اینم بهش میگن توی غذای ایرانی، نمیدونم ما استفاده میکنیم تو دسرمون، ولی به این میگن شیر عسلی. بله شیر عسلی که به این نوع میشه خودش انقدر خوشمزه است. بله. خطریه. حتی اینو مثلا اینو بخوای با مثلا توت فرنگی یا یه چیزی بذاری برای دسر عالی میشه. ما اینو احتیاج داریم. من حدود 1 لیوان از همین شیر استفاده میکنم. 1 لیوانم از این شیر عسلی توی کاسه میریزم. کمتر، بعضیا 1 لیوان میریزن، من دوست دارم کمتر بریزم چون شیر عسلی بسیار شیرینه. مزه رو میریزه به هم. جونم شاین. دسر واقعا این چیزی که اینجا نوشتی، اون چیزی که من دارم میخونم نشون بدم، خوردنی نیست. نوشته کلفیه. درسته. کلفی چیه؟ همون دسر. نمیدونم دقیقاً چیه ولی حدس میزنم یه چیزه بعد یه جوره چون معمولا غذا خیلی تند که تو هند میخورن، یا حالا این خیرین دسره مثل شیر برنج یا منگو لسی‌های مختلف با ماست درست میکنن که اون اسپایسینس رو ببره. فکر میکنم یه همچین چیزی شاید باشه، حالت کریمی رو داشته باشه و شاید خنک کننده باشه در اصل همچین حدسی. خب از اول تند نخورن، مگه مریضن انقدر تند میخورن بعد یه چیز درست کنن که تندیه رو ببره؟ از اول تند نخور یا کم تندش کن. یه جور تند میکنن خودت اینجا میسوزی مردت تو قبرستون. جانم فرشید جان. دسر هندی کلفی چیه؟ چت جی پی تی چی میگه؟ آیه خب بچه‌ها، حالا که به اینجا قشنگ این بادوم هندی‌ها رو من قاطی کردم توش، بعدش خودم همینجوری زعفرون میریزم. کلفی یک دسر هندیه. چیه؟ از چی درست شده؟ اونم قاطی کرد. چت جی پی تی هم آیسی سوزون. داره فکر میکنه. کلفی یک دسر خوشمزه هندی هست که خیلی شبیه بستنی میمونه، ولی کمی غلیظ‌تر و خامه‌ای تره. این دسر معمولاً از شیر غلیظ شده، شکر و طعم‌دهنده‌هایی مثل هل، زعفران و پسته درست میشه. گاهی هم میوه‌های تازه یا خشک مثل انبه یا انار بهش اضافه میکنن. پروسه درست کردن کلفی هم شامل جوشاندن شیر و کاهش حجم اون تا زمانی که غلیظ بشه
و بعد اضافه کردن مواد دیگه است. بعدش این مخلوط رو توی قالبای کالافی میریزن. خب حالا و در نمیخواد فریزر همه قرار توضیح میدن تا یخ بزنه. ببین احساس مسئولیت میکنه. یه پرسش کردی تا تهشو میگه. خیلی میچسبه. گرم منظورش. خیلی ممنونم، متشکرم. قربونت برم. منم اینجوریم. خدا نکنه یکی ازم یه چیزی بپرسه. آقا هم میزنیم. خب این الان دیگه میکس شد. بعد من از این ظرفا خیلی دوست دارم که تو فریز میذارم، ولی ببین اینا در دارن کیپ میشه. فریزر. من ور میدارم اینا رو، ببین انقدر خوب کیپ میشه که بعضی موقع نمیتونی بازش کنی. عالی کار کردی. بعد اینو که من میکس کردم میریزیم تو اون. میخوام بریزم دیگه. اینو میریزم توی کاسه های خوشگلم. چه ظرفا خوشگلن. واقعیتش من دسر دوست دارم یه چیزی باشه. خیلی خودم اگه میدونستم کسی، یعنی میخواستم دسر به کسی بدم، کم شکر میدادم، همون نزدیک به کیتو اینا دیگه. آقا دسر دادن تو با دیدیم. خیال راحت بدون عذاب وجدان بخوره. دیدیم شاهین دسر دادن تو. با کیک موز شروع شد به تیرامیسو. حالا من نمیدونم هندوستان چه غذای دسری اصلا، چون هندیان نمیدونم دسر میخورن یا نه، چون اونا دیگه میخورن دیگه همون غذا رو میخورن تموم میشه. دسر من نشیدم تا حالا هندیا دسر بخورن، ولی بریم ببینیم چیه. من تا حالا کلفی من نشیده بودم. منم نشیده بودم. نخستین بار بود. بعد که به اینجا رسیدیم، حالا دیگه اینجاش سلیقه خود آدمه. من این گلای رز کوچولو که باش خودم اتفاقا چایی اینو خیلی دوست دارم. من 2 تا از اینا هم این وسط میذارم همینجوری برای زیبایی کار. ازم جون میتونی فقط برگاشو بذاری، هر کی دیگه اینا سلیقه‌ایه. جایی رو هر کی میبینی هر چی دوست داره. با این موها؟ من 2 تا میذارم. ببین بعدش دراشو میذارم روش. اینا رو من میذارم رو فریز. وقتی که اینا رو در آوردم از فریزر، خودم خیلی دوست دارم که یه ذره پسته خورد میکنم، پسته تازه میپاشیم روش. اینو که خورد کردم پر میکنم دور اینا رو. تمام. فقط میخواستم اینو نشون بدم. دستت درد نکن. فعلا که بذار اینا رو هم بذاریم. خب من یه حدسم مثل که درودم چرا گفتم بستنی، ولی مثل که حدسم درست بود. یعنی نمیدونم این بستنی رو احتمالاً از یه جایی پس ذهنم ناخودآگاهت بوده و اوکی، به نظرم میتونه خوشمزه باشه. باید خوب دوست باشه. خواهم داشت فکر کنم با این دیگه توضیحاتی که خانم جی پی تی دادن به ما. بریم ببینیم امشب چه خبره. ازم جون خب اینم از دسرمون. این 4 تا کاسه رو دیگه من میذارم توی فریز که آماده باشه برای امشبمون. فریزر. دوست داری درنگی بکنیم. ازم جون ارائه آخر چرا نمیگی؟ هی میگی فریز. برمیگردیم با ادامه میزبانی اعظم جون که دسرش از دست این من و تو دارم. ظرفام هم شکوندی. بابا اعظم جون بذار بیایم تو. من اصلا همین الان داشتم توضیح دوست میدادم. دارم الان شوهرم میاد منو میکشه. نه بابا اون اصلا، ولی دیگه این با دست چرا؟ بیلشو میفرستم برای من و تو. به من خودم پرداخت میکنم خسارتو. فقط چرا با دست؟ آخ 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 آخ. آقا ما نیومده بودیم تو اصلا یه چیز شکسته. به ما چه ربطی داره؟ ما کجای پیازیم و سرشیم؟ آقا غذای اصل کاری تندوری چیکن با برنج. به به مرغ تندوری میگن؟ تندوری چیکن. بله. مرغ با برنج. عالی. جالبه. شاهین اصلا همین که مرغه، امیدوارم سینه مرغ. همون. دیروز گفتم من سینه مرغ فقط میخورم. سینه اگه نده چی؟ حواسش باشه دیگه. اعظم جون چه شیک، چه با سلیقه. دیشب فرشید که برامون شام درست کرد، سینه مرغ درست کرد که چقدر عالی بود. واقعا این دهه رو مجبور شدم بهش بدم. شاهین گفت به من روزی یه دونه سینه مرغ میخورم. گفتم او تو فقط سینه مرغ میخوری؟ گفت آره. گفتم خب اگه مثلا قرار بود فردا بیای خونه من رون برات درست کنم نمیخوری؟ گفت نه. خب پس امشب این غذا به شاهین نمیرسه. شاهین هم نمرش به شما نمیرسه. حالا من موندم از من شماره کم بکنه یا نه. کم میکنه چون گفت. خب این که دیگه کف خود هندوستانه. خیلی هم باحاله. یه ذره مدل جوجه کبابه ولی با اسپایس‌های تندتر و اسپایسی تر. مرغ اونجوریه. خیلی هم من دوست دارم. مشتاقم ببینم چه میکنه. ببینیم دیگه. من رونامو قشنگ شستم و خشکش کردم. بعد ادویه هایی که زدم بهش
اینا هم شستی هم خشک کرد. این خشکش شنبلیله خشکه که خیلی تو غذا هندی شنبلیله خشک هم استفاده میکنن، تازه هم هست ولی شنبلیله خشک. این یه گرم مساله است که همه دارن، زردچوبه، این زیره‌ای که یه ذره توی آتیش من همینجوری تفتش دادم. این حسه ها هم حسه های گشنیزه که تو غذای هندی خیلی مهمه. تخم گشنیز. این هم فلفل قرمزه ولی این به خصوص از کشمیر میاد، بهش میگن کشمیری چیلی. این اصلا یه طعم خیلی به خصوصی داره، با اینکه اینقدر قرمزه خیلی هم تند نیست ولی یه طعم خیلی خوبی به غذا میده. اینم که فلفل سیاه. چیزای اصلی هم که سیر فراوان من میزنم بهش و زنجبیل. من اینو از قبل آماده کردم. بعدش که اینا همه با هم میکس شد، خیلی خیلی مهمه توی تندوری، برای این تعداد مرغی که من درست کردم من 2 قاشق بزرگ ماست زدم بهش. اینو بعد با یه ذره روغن، حالا من مثلا گی میزنم. من گی خیلی دوست دارم، من اینو با گی میزنم دیگه، هر روغنی که هر کسی دوست داشت. بعد اینا که میکس شد و من اینجوری در میارم. بله، توجه شما رو. غذای هندی کلا خیلی دوست دارم، غذای هندی خوب، همه اسپایساشون خیلی بالا، یونیکه، یعنی تیستش با همه غذاهای جای دنیا خیلی فرق میکنه. دوست دارم اون تند بودن غذا رو دوست دارم، امیدوارم هرچی درست میکنه تنده که حدس میزنم باشه. و اینکه کلا همه چیشون رو دوست دارم، یعنی غذای هندیایی که خوردم خارج از هند همیشه خوردم، ولی خود هند یه ویدیوهای دیدیم میذاره ترسناک، این غذایی که میخورن دست زیر بغل و فلان بعد میارن تو نونیا، ولی فکر میکنم مال ترتمیز بشه، مال اعظم که ترتمیزه. خب من اینو یه زیاد نمیتونی رو هم بذاری، اینو حالا تو دو وعده درست میکنم. این اولیه رو میذارم، بعدش میایم سراغ دومی. با نینجا هم درست میکنیم، میذاری تو نینجا ایر فرایر، تو هوا سرخ میکنه برات. من باورتون نمیشه که من از 18 سالگی رامین جون رو میشناسم. شوهر من اتفاقا خب خیلی شناخته تر از توی ایران، فکر کنم از من خیلی شناخته تره. رامین ترکیان شوهرم هست، پرودوسر، آهنگساز، دیگه چه کار نمیکنه رامین جون. گروه قبلیش که خیلی تو ایران محبوب شد گروه اکسیوم آف چویس بود با خواننده مامک خادم. اون دورانی که من و رامین با هم آشنا شدیم توی الی که ما دیگه همه خیلی جوان بودیم، دوران خیلی زیبایی بود توی الی، چون دیگه همه داشتیم با هم بزرگ می شدیم. پژمان حدادی بود که الان هزار ماشاءالله، اونم ببین به کجا رسیده. یه اکیپی بودیم، موزیسین بودیم و همیشه دوست داشتیم یه کار جدید، یه کار فیوژن. اصلا یه اتفاق خیلی جالبی داشت توی موسیقی می افتاد که ماها دیگه اونجوری از طریق مهمونی و دوستای کنسرت و اینا آشنا شدیم. بعد مرتب همه با هم جمع می شدیم، موزیک می زدیم و بعد اون موقع رامین اکسیوم آف چویس رو راه انداخت. منم یه گروه قبلیمو به نام واس با یه پسر امریکایی بود که توی گروه اکسیوم آف چویس هم میزد، گرگ الیس. من و گرگ الیس رفتیم گروه واس رو راه انداختیم، رامینم با مامک اکسیوم آف چویس رو راه انداخت. دیگه رامینم ازدواج کرد و دیگه زندگیمونو کردیم. بعدش درست توی اون دورانی که من جدا شدم از گرگ، چون منم با گرگ توی رابطه شخصی هم داشتیم، جدا شدم، رامینم از ازدواجش اومد بیرون. بعد توی این 2 سالی که خیلی اتفاقای سخت افتاد، مادرم جوان فوت کرد، اصلا خیلی خیلی سخت بود. 1 سال بعدش پدر رامین سرطان گرفت، فوت کرد. بعدش دیگه من و رامین تو این دوران این دوستیمون تبدیل شد به یه رابطه، چون همه ما رو مسخره میکردن، میگفتن وا اصلا شما ما نمیفهمیم شما چرا با هم نیستین، چون انقدر با هم جوریم، هر وقت با هم میرسیدیم انقدر میگفتیم میخندیدیم. دیگه از اون موقع 2 سال طول کشید که از رابطه دوستی اومدیم به رابطه عشقی و دیگه ازدواج کردیم و بعدش هم دیگه نیاز رو راه انداختیم که نیاز یهویی گرفت تو 2005 2006. نیاز اصلا خیلی ما انتظار نداشتیم، خیلی همه جا گرفت و بعدش هم دیگه کوچولو ایمانمون رو آوردیم که دیگه چی بگم از ایمان، اصلا عشقمونه.
دیگه پسرتونه من دیگه. قبلا خوردم تندوری چیکن با برنج اگه اشتباه نکنم دوست داری؟ و اگر که اون تندی غذای هندیه که خیلی تنده چون تو خود هند که غذا بخوری واقعا تنده و خب من هندم رفتم غذا تو هندم خوردم، ولی خب کنارش مثلا مثل ماست یا یه چیزی که بتونه اون تندیه رو بگیره، این اگه باشه اوکیه، باهاش میتونی یه میکس بکنی و اون مزه برات جذاب میشه، یعنی خیلی مزه نمیشه که یه دفعه بزنه تو ذوقت. و همونطور که گفتم من غذای تند دوست دارم، یعنی غذایی که باید تند باشه رو میخورم و دوست دارم. غذای هندی اصلا اسمش روشه دیگه، غذای هندی که اسمش میاد میدونی که باید یعنی منتظر یک غذای تند هستی. ولی خب امیدوارم که اعظمم کنار غذاش حتما یه مثلا ماستی یا یه چیزی که بتونه اون تندیه رو قابل تحمل کنه بذاره برای افرادی مثل من. حالا شاید اونقدر تند نبود، اون تندیه اذیتمون نکنه دیگه. شاید حالا یکم ملایم تر. خب الان دیگه رسیدیم به مایه برنجمون. یه چیز خیلی زیبایی که میخوام بهتون نشون بدم، تو تمام خونه‌های هندی این هست به نام جعبه دبا. بهش میگن دبا باکس. تمام ادویه اصلی که هر خانواده استفاده میکنه اینو میذارن که هی ظرف باز نکنن. حالا اونایی که من استفاده میکنم یه سریشو گذاشتم اینجا، ولی برای برنج امروزمون میخوام فقط توضیح بدم سریع چی دارم استفاده میکنم. خب طبق معمول پیاز داغ دارم درست میکنم، سیر، برای برنج زنجبیل، فلفل سبز چاپ کردم، چی شده؟ شنبلیله خشک، ایناش مهمه. این بیلیف هست. اینم این یه چیزیه که خیلی خوشمزه است که ایرانی‌ها استفاده نمی‌کنن. ما هل سبز داریم ولی هندی‌ها هل سیاه استفاده می‌کنن که خیلی بزرگه. اینم گلای انیسه که خیلی خوشمزه است. فلفل سیاه، گرم مسالا، زیره، دیگه چی بگم، دیگه هر چی سینمون میشه. دارچین. به فارسی چی میشه؟ دارچین. این برنامه فرصت شد من فارسی من بهتر بشه. عالی شد اعظم جون. نه صبر کن، توی ادویه پلومون هم میزنیم. خب حالا میزنیمش بعداً یادم میاد بهتون میگم چیه، ولی ببین چقدر خوشگله همه اینا رو میزنیم. حالا فعلا که برنجمون داره جوش میاد میرسیم به اینجا. پیاز داغ هم که به این مرحله رسید دیگه من اول از همه سیر میزنم بهش. ایچ. خب دوستان، تریپ امشب شعله و اعظم. فیلم شعله بود، جبار سینگ و بسنتی و ویجی و اینا. به به، فیلم شعله. بله دیگه اونم فیلم هندی شعله که اصلا اسم هندی که میاد، اسم فیلم هندی اولین چیزی که هر کسی میاد به ذهنش همین فیلم شعله است که ما سالهای سال قدیما دیدیمش و باش خاطره داریم. و شعله کیه؟ فیلمه، یه فیلم هندی. چرا آیسی سوزوندی عرفان؟ بچه‌ها گوش بدین، اینجا الان خیلی مهمه. سیرم رو زدم، زنجبیلم رو زدم. برای این برنج باورتون نمیشه این فقط نعنا و گشنیزه که من چاپ کردم. مثلا اینقدر نعنا و گشنیز بوده. ببین اینو تو این برنجه که میزنی نمیدونی چی میشه. خب من اینو میزنم تا اینکه یه ذره قهوه‌ای شد، یه ذره پخته شد. چرا پیاز داغ؟ فلفل سبزا من بزنم که یه ذره تند باید باشه. این فرشید نمیتونه تند بخوره. یه ذره تندش کنیم اذیتش کنیم امشب. خب چرا مهمونته؟ وای خدای من امروز خندم نگیرم. بگیره شادی. تیم شعله و اعظم. خوبه؟ منظورش احتمالاً فیلم شعله است. بله عشق هندوستانه، خیلی چیزه، خیلی باحاله. شعله اعظم همه چی هندی، خودش هم که هند بوده. شعله حدس میزنم مال اون فیلم هندی بود، من ندیدم، تو ایران سرویس می‌کردم، میگفتم فیلم شعله فلان، آهنگش هم معروف بود، آهنگی داشت بچه بودم یادمه. دیگه بسنتی و چی بود اسمش؟ جبار سینگ، بسنتی، ویجی،
اون آقاهی که دست نداشت. چی بود اسم این؟ بسنتیو ویژه که با هم تیک و تاک میزنن. جبار سینگ بسنتیو میخواست. هنوز مغزم از دیشب خسته است. چرا چیکار کردی خیلی مگه جالبه. دیشب؟ بابا المپیاد فیزیک شرکت میکنن، صبحش حالت عادی دارن. توی بفرمایید چا میزبانی بخشید. کردی هنوز به حالت نرمال برنگشتی. آخه چرا فرشید؟ به به. او ادویه رو همه رو تفت خب میدیم. این هم دیگه ازم جون شد. دود کرد. چششو نمیبینی. شخصیت‌های اصلی فیلم شعله کیا بودن؟ بسنتی بود، دیگه کی بود؟ اون شخصیت منفیش کی بود؟ جبار سینگ. فیلم شعله یکی از مشهورترین فیلم‌های سینمای هند است. شخصیت‌های اصلی این فیلم جی و ویرو هستند که نقش آنها را آمیتاب باچان و دارمندرا بازی کردند. همچنین سانجیو کومار نقش تکور وسنتی را بازی کرده است. بسنتی. نقش شخصیت منفی معروف فیلم هم گبر سینگ است. جبار که سینگ. آمجد خان. فهمیدم، یادم افتاد. جبار سینگ، حالا گبار سینگ میگه ولی همون جبار سینگی که ما خودمون بهش میگفتیم. آره حتما اون باید میگفت. قیاس یه سامورایی ژاپنی با مثلا یه حالت خوبش یه مهاراجای هندی، خب طبیعتاً گردن این تم با شمشیر سامورایی زده میشه. تمام. یقین داشته باش. سخته. هیچ. این حالا اینم از سبزیجاتایی که میزنیم تو این برنجه. بعضیا فکر میکنن این همشون؟ بیریانیه ولی بیریانی واقعی نیست اونجوری. حالا من همیشه گل کلم رو با پیچ کلم قاطی میکنم. حالا این یکی از اوناست. اونا خودشون هم دیگه رو با هم اشتباه میگیرن. ببخشید. اوکی، هویجمون هم میزنیم. خب این منو رو اگه بخوام با منوی خودم مقایسه بکنم، البته خب خیلی متفاوته. یعنی هند، این غذای هندی، غذای ایتالیایی خیلی تفاوتش زیاده. ولی با توجه به خود حالا کاراکتر اعظم و اینکه خب تنها خانوم جمعم هست و الان خب میبینم منوی خوبی هم داره. پروپیمون. نمیدونم سرگرمی چی کار میخواد بکنه. امیدوارم که سرگرمیش هم باحال باشه. هندی میرقصیم. میتونه منوی و برنده باشه. یعنی یک رقیب سخته برای من. برای سرگرمی امشب 7-8 نفر میشیم، میریم پشت درخت با لباس سبز، از اون ور با لباس نارنجی میایم بیرون. اگه پیتزا رو خوب در بیاره اون دوتا رو حدس میزنم، چون خودش هند بوده اینا خیلی بچگی بوده خوب در بیاره. پیتزا رو ببینیم چجوری در میاره، پیتزا اسپشیالشو، و اینکه تم هم همین دیگه، برسیم ببینیم که چقدر رعایت شده و بعد سرگرمی همه چی با هم جمع میشه. ولی منیو خودش شانس بردن رو داره. آره تمام. بریم ببینیم دیگه. من برم با آغوش باز میرم و اینم بدونیم که به هر حال رقیب اصلیمون اعظمه و امیدوارم مجبور بشم و تلاش بکنم که ازش نقطه ضعف پیدا کنم. همینجوری هم میشه. میخوام با پیش‌فرض 10 برم جلو. تمام. ولی الان اینجا همین الان 2-3 تا تیک به من زد. 2-3 تا به قول معروف چی میگن؟ قلقلک داد. احساس خطر دارم میکنم تا بریم ببینیم چی. الان فکرم با این کلفی مشغول شد. تا اونجا من الان باید فکر کنم این کلفی چی. احساس خطر. خب الان دیگه سبزیجاتا قشنگ آروم آروم میپزه. برنجم هم دیگه تقریبا رسیده به اونجایی که هنوز یه ذره خامه، درست مثل برنج ایرانی. بعد این دوتا رو با هم قاطی میکنیم، میذاریم قشنگ دم بکشه. دیگه هیچ کاری دیگه نداره. تعدیق هر چی دوست دارین میتونین بذارین. هندی‌ها تعدیق نمیذارن ولی اینجاش رو دیگه من ایرانیش میگم یه تعدیق هم میذارم. دیگه اینا دیگه کارش تموم شد. اصلا نظری ناراحت میشم ازم جون. تعدیق تقرون، آماده خدمتگزاری و سرویس دهی به هم میهنان. به زودی راه میندازم. من این تعدیق تقرون رو راه میندازم. این چی الان راز بقا شدیم؟ چرا ما یوم پروانه آها آقا گفتیم در سطح شهر یه چرخی بزنیم. به به. فقط هم رودورکه. این دلقه که شب باید میومد بیرون، اشتباه کرده الان اومده بیرون. مایکل جوردن بود و اینا رهگذرن. اینجوریه الی بچه‌ها. بساط میکنن توش. هالیوود داره، داونتاون داره، محله های خیلی با کلاس داره، محله های خیلی بی کلاس هم واقعا داره. اینم خروجی، یعنی ورودی خونه اعظم خانم ایناست. اعظم جون چه سرسبز. او اعظم جون آماده شدی؟ او چه خالی کوبیدی پس گلت اعظم جون. آفرین. من خودم خالبازم، یعنی تتو بازم، یعنی تتو دوست دارم. او
فرشید اومد، شاهین هم اومد. باز کرده ہے باز کرده ها. مهمان داره ہے باز کرده ہے. شاهین هم این کیفه رو همه جا بیاره، نمیدونم تو کیفش چیه. مثلا یه جفت دمپایی ابری و سیگار. امروز که رسیدیم من و شاهین با هم رسیدن کرده ہے و من خیلی محکم در زده ہے و اعظم غش غش خنده کرده ہے. وا کرده وا اصلا درم باز کردم دیدم اصلا چجوری خودشو درست کرده بود. خیلی بامزه بود. ببین اصلا بچه کارتون واقعا اینو شده خود این رفته تو نقش بیرون نمیاد. تا آخر شب من بخوام همینجوری جبار. نقش جبازی. جبار یعنی کامل دهن و چشم باز. ببین شاهین خیلی خوب شدی. لیلی که چیزتو درست کرد. اینا قارونت دارم بچه خیلی کارتون داره. این لباس مثلا دستاری یه لباس بسته پاکستانیه. بعد اینو یه دفعه لیلی پیدا کرد به عنوان دستار بست و یه سری انگشتم حالا فکر کردم مثلا خب نزدیک میشه دیگه، ولی تیپ فرشید خیلی جالب. بچه خیلی خوش آمدین. بفرمایید شام تا نیم ساعت دیگه پیتزا سفارش دادم میرسه. فرشید شکل جوونی‌های شهید چمران شده. این کجاش جبار سینگه؟ اون موقع که تو فلسطین دوره آدم کشی میدید چمران این لباسا میپوشه. این پیتزا مخصوصمونه. وقتی اومدیم تو خونه حس خونه خیلی صمیمی و گرم بود و خب سریعا انقدر وسایل مربوط به خاورمیانه و آفریقا و اینها مثلا هست، آدم فکر میکنم که سریع باش ارتباط میگیره با این شکل از آرایش خونه. خیلی گرمه. خیلی خونه خوشگلی داری. خیلی قدمت روی چشمام حالا که اومدی ایشالا بازم بیای. اعظم جونی تتو رو دست فرشید تو شومینه اعظمه. من عینکمو در بیارم. اوه چیز خاصی نیست. باز کرده ہے. مای خود را باز کرده ہے. شاهین خیلی باحال شده بود. شاهین ولی یه لباس هندی پاکستانی داشت و یه دستاری هم بسته بود که خیلی قشنگ بود. اون خاله‌ام گذاشته بود. من البته یه خال بود. رفت خاله هست. نه هست. اینجوری با چشم اینجوری. عرفان کو. خب ما منتظر عرفانیم. شب طبق اون چیزی که من فهمیدم خیلی خود اعظم بود. پس انتظار داشتی من باشم شاهین؟ حالا با اون بک‌گراندی که داره بحث هندوستان و اصلا مرد خودش همینجوری ژاپنی هم شده بود زیرش هندی بود، ایتالیایی هم شده بود زیرش هندی بود. اصلا در واقع تم خودش بود. هر شب اومد همین شکلی بود. من دلم میخواد واقعا یه مهمونی شب بگیرم تا شما همین جوری بیاین. میایم. اوکی چرا بفرمایید. که نه؟ ما رقص هندی هم میکنیم. رقص هندی هم میکنیم حتما. دمت گرم. بچه‌ها آقا عرفان کو. خیلی خوش آمدین به خونه من. به سلامتی شماها. سلامتی تو. دختر گل سلامتی نازنینت قربونه. که آخرش تونستیم ببینیمش. بچه‌ها خوش آمدین. ای بابا. مرسی. آی کارگردان شماره عرفان رو بگی یه دقیقه. بابا وایس این بچه نیومده. مشروب اگه اینجوری شیرین و خوب باشه من باحال دیگه. میخورم. نه مشروب نیست. بابا بیا دیگه عرفان. تو چرا از پشت درویشی؟ اوه مثل که عرفان رسید بچه‌ها. مهمان آمد. از جلو نمیدونم چی ولی از پشت درویشی. بذار بیا تو ببینم از جلو چیه. اصلا بیای تو میری از خنده. ببینی کی اومده. برو تو. امام اومد. تو شریکای از شریکای هندوستانی چطوری؟ به به. هستی؟ مخلصم. نوکرم به به. وقتی که من رسیدم بچه‌ها اومده بودن جلوتر از من، زد طول کشید تو ترافیک. دیر کردی. بعد که در زدم اعظم وروا کرد و کلی ذوق و خوشحال و قیافم خنده. سیبیلم دید کلی زد زیر خنده و این همچنان رپر هندیه. میگم رو هم رفته شاید لباسی همه امشب خیلی بیشتر رعایت کرده بودن. دیشب همه رعایت کرده بودن ولی تم امشب یه ذره فرق داشت، یه ذره کمیک‌تر بود کلا. این مارگاریتی اسپشیال منه. شربت آلبالو با آب گلاب و آب لیمو و دیگه من جینتونی تکیلا. مال تو تکیلاش درست حسابی. بچه‌ها به سلامتی. آقا فهمیدین چی شد؟ چی شد؟ چرزو بزن. چرزو بزن دوباره. چیرز.
قرار شد ما 2 نفرم فردا با شما مشروب بخوریم ببینیم چی میشه. نه بابا ولی عواقبش دیگه با خوده. واقعیتش اینه داره خب این 2 شبه این بیچاره‌ها 2 نفر هی برای خودشون مشروب میخورن. به همین دلیل یه احساس کردم که یکم احساس تنهایی میکنن. فداکاری که بخشی از کار ماست در این چند روز، گفتم یه فداکاری بکنیم من و فرشید باهاشون فردا یه مشروبی بخوریم. فقط گفتم عواقبش دیگه با خودشونه، چون من مشروب نمیخورم و تحت تاثیر مشروبات الکلی ممکنه دیگه هرچی ممکنه دیگه الکل. نخور آقا. خب بچه‌ها کم کم که شما درینک دوم هم احتیاج دارین. بله. پاشین بریم سر میز که بریم. صبر کنیم ان شاءالله پیش غذای من. دیگه اینجا برنمیگردیم. نگران پسته هاشه فکر کنم. 2 تا دونه پسته خوردم. نگرانی کجا این هول میدی سمت من؟ نگرانی این پسته ها رو هم بردار به این خودت. وسط بین ما. من اینا رو که گذاشتم گفتم اینا بدبخت میشم، چون که هر کی میاد خونه من اینا رو شروع میکنه خوردن همینو میگه وای اینا چیه، همین مثل خودت میشم. اوکی پاشیم بریم لیوانتونم با خودتون بیارید. عجب پسته نمره نمیگیری برای پسته. من اصلا برای نمره پمره و اینا این کارا رو نمیکنم. شاهین تو کیفت چیه؟ این تو کیفش چیه؟ برمیگردیم به ادامه میزبانی شب اعظم عزیز، جایی که بچه‌ها اومدن و دعوت شدن سر میز. به به چی شده؟ اعظم آماده است. خودش به به میگه. میبینم که اعظم جون آها این پیتزامونه افر در اومد. اعظم جون رو قارچه کم پنیر نباید می بود به نظرت؟ هرچی پنیر ما دادیم زیر کار، روی کاری چی نریختیم ما. خیلی داغه هنوز. جواب نمیده اعظم جون. موقع کار حواسش به کاره. کدبانو کجایی؟ وای اینجوری نکن جبار جون هول میشه. میخوام امشب از این جوک بی‌مزه ها بگم یه چند تا بعد. جوک بی‌مزه ها دیدی مد شده. من بگم کدبانو به فارسی چی میشه؟ کدبانو میشه نمیدونم. کدبانو. لا لا. حالا به دختر برنامه‌نویس میدونی چی میگن؟ چی؟ کدبانو. آفرین. شاهین استقبال کرد. حالا ادامه بدیم همینو. ماکارونیا میخوام برن دور میدونی کجا میرن؟ پاسداران. پاستا داره توش دیگه. به جای داران به جای پاسداران میرن پاسداران. خیلی با نمک نبود واقعا. فرشید حق داشت، جوکای بی‌مزه‌ای بود. اعظم جون معده کوچیک بزرگه رو خورد، روده مودمون ریخت. یه دونه دیگه این جوک بی‌مزه. صاحب گوگل میره رستوران میدونی چی بهش میگن؟ میگن سلام قربان جیمیل دارین. شاهین که خوشش اومد. اینو بنویسم. اینو برای چی می‌نویسی؟ لازم برای خودم چیزش اینو الان داری مینویسی که بعداً باهاش چیکار کنی شاهین؟ میخوای تو یکی از شعرها ازش بهره؟ آقا پیش خوراک اون آماده شد، پیتزا مخصوص با نون سنگک. این رفت رو میز. پیتزایی که رو نون سنگک درست شده. اوکی. بعد نون سنگکیش هم خودت درست کردی، یعنی یا خودت خریدی روش؟ نه دیگه اگه اون کارو میکردم که دیگه خدا رو نشسته بودم. اون کارو اگه میکرد ما رو اصلا من به سنگک درست میکنم، بار میشه کریسپی میشه. حالا دیگه نمیشه اینو نگی. حالا درست نکردم. ولی جالبه. حالا من سنگک یکی از سالم‌ترین نوناست دیگه میدونید. حالا جبار سینگ دیشب به ما قارچ وحشی داد، مال من و اصلا وحشی نیستم، خیلی آروم و اصلا انقدر این البته من اینجا از خودم اگه داشتم چیز میکردم یه ذره شماره کم میکردم. نترس رو اینجوری خودتو نبوز. همش داره گیر میده. یعنی همش داره گیر میده. یه سر اومده داره قر میزنه. یعنی باور کن حتی به این ممکنه بهم بخوره فکر میکنم. واقعا نه حواسم هست. خدا یعنی این چجوری میتونه به تو بخوره؟ از اینجا بیاد دستش یه دفعه در بره بیاد یه دفعه ممکنه چرخه در بره گلوشو ببره. اصلا فکر کن این همه دستینیشن رو ندیدی؟ چجوری مردم بله فاینال دستینیشن. تو زندگی واقعی رو اصلا رفتی تو فیلم ها؟ بچه‌ها فکر کن جبار سینگ رو برون نشسته. بچه‌ها فیلم اومده تو من. نه ولی فکر کن این همه شاهین نجفی ملت ایرانی اینقدر شاهین نجفی رو اذیت کردن، اینقدر قایم شده. ملت ایران من اذیت نکردن که جمهوری اسلامی من. اوکی ببخشید. تازه من جمهوری اسلامی اذیت. بابا هر کی تو رو اذیت کرده بالاخره ایرانی بوده، ولی
ایرانی خودم هم نبوده؟ به ایرانی بودنشون هم شک خب. دارم. البته شک چرا واقعیه. حالا بگذاریم از همه اینا، فکر کن آخرش به از برگردیم به پیتزا. برگردیم. پیتزا خوش‌تره. نه میگم فکر کن حالا آخرش بیا اینجا خونه من، خدا نکنه سرتو با این ببرم. وا. چه حرفی بود آخه؟ سر بریدن پیتزا یه کلکلی شد بین اعظم و شاهین. اعظم راستم میگم، شاهین جون دوسته، نگران بود چه پرچه، من گفت سرتو میبرم باشه اینا. وای اون چه حرفی بود سرتو ببرم فلان اینا. اونا منم اصلا ناراحت کات شدم. بکنید. ریختم فکر کنم اینجوری ما این چیزی که ما تو ایرانی‌ها تو فارسی استفاده می‌کنیم اشتباهاً، مثلا شوخی می‌کنیم میکشم تا فلان اینا، تو زبانمون یه مقدار اگریسیوه، یه خشونتی ممکنه بعضی موقع درش باشه ولی خب منظوری نداشت بیشتر، می‌خواست یه نمکی بریزه، داشت شوخی میکرد دلش مهربونه. ولی خشونت کلامی رو داریم. دست برداریم. خب این خودمون فروتنی بریم. خودش فروتنی رو دیگه لوس نشد. بریم تو بخواد بیا دیگه صبر این کن، تأخیر صبر یکم. کن. مصاحبه امروز صبح منو ببینی میفهمی چرا کریسپی نشد. میخوای حالا سیبیلتو اونجوری هم دراری؟ میگه با عرفان؟ دست برداریم. شما یه دونه دستمال روی میز دراری. دیروز دیدین؟ انگار پوشیده. غورو زدا دیدی یه غوری اومد. هم یه ذره من دارم بهت میگم یه ذره فشار وارشه میگه. الان میام اومده که اونجا، ببره. الان میام اونجا دوباره ما میگم. میگه هر بها داره استفاده از میکنه. همه حرفات نه الان من گرفتم متوجه شدم. سر همون پیش غذا هم موقعی که من دستمال خواستم یه تیکه هم انداخت که مثلا شب ما نباشه اینا، در صورتی که خب بحث من اصلا یه چیز دیگه بود که من اون شب یادم رفت بگم و اونم صرفه جویی بود. من میدونستم متاسفانه ما ایرانی ها اینجوری بگم این مشکل رو داریم، زیاد دستمال استفاده میکنیم، چرا؟ بهدر میدیم. من واقعا خالصانه میخواستم اون شب تا جایی که میشه کمتر چیز بشه و اگه کسی میخواد دستشو بره بشوره شاید یه جایی، ولی متاسفانه کل چیزم نگرفت دیگه، یعنی باید مجبورم نقصمو بپذیرم و دیگه اینا این حرفا رو میزنن. این در نداده به من، نداده، هیچکی نداده، قطعا به من در نداده با این رفتاری که داره ازم. هیچ کس اصلا هیچی. شاهین ولش کن، دهو از ذهنت بیرون کن. بچه این مال منطقی کیک، کاملا این مال لوجیکال. کیکه ولی حالا بخورینش دیگه. بخوریمش؟ نه یعنی دیگه با همین آقا سرو دقت کنیم. یک فقط موزه از بالا خب داره بیا وجود بیا. داره. همش موزه بالا. نه میگه من کمکی از جبار لازم دارم قبل میگه که خوردن. میگه چی که کمکی قرار من اینو میخوام. میدونم مرسی، کوچیک دست دارین. خوب من و عرفان و فرشید میشیم کیف میکنیم. اینو میخوام. نه بازم میخورم، میخوام از این من برشته دوست دارم. منم برشته منم دوست دارم. برشته. چی دوست داری؟ پس اونو ستایی با هم بخورید. من فقط جبار جان قبل خوردن این سیبیل منو میکنی که بیکارشی. فقط یه جوری نکن شبیه چشنا کی طالبان. فلفل سیبیل خودم هم تند؟ کندشه. خودت زیرش هم وردار بکنم. دیگه عرفان، این کارا کنیم چیه؟ یه دفعه نه بکن یه فقط شبیه طالبان نشه. اوی اوی اوی. اوه اوه اوه. بدش به من بندازم تو مثل آدامس میمونه. کسی آدامس داره ده؟ سر شام بنداز بیرون اون دمپای لا انگشتی، کثافت دمپای لا انگشتی. سیبیلمو دادم جابرسین کن چون یه ذره داشت میرفت رو مخم، یه جوری چسبید به سیبیل خودم. یه سیبیل رو سیبیل دیگه نمیچسبه زیاد. بعد یه غذا می‌خواستم بخورم میخندیدم اونایی میکشید و اینا، گفتم بکنه دیگه. واسه اولش بود، نمک اولش قشنگه. بچه حالا نگین نپکین و مپکین و اینا ما یه جایی رفتیم. الان نمیگیم بعدا. ما رفتیم یه جایی دوست داری؟ خیلی خوشمزه. سخت دست خوردم ولی عالیه. این چیلیه خیلی تنده یعنی نه. نزنم نه بزنم. اونجوری نیست. پیش غذای امشب خیلی باحال بود، قارچاروش خیلی خوشمزه بود، قیافش خوب بود ولی خوردن مزهش از چیزی که فکر می‌کردم بهتر بود. مزه قارچ و پنیرش غالب بود، ولی پیتزای سنگک یه جوری که اگه ممکنه زیرش کریسپی نشه، ذره نون سنگکش نرم بود. اگه روش زیاد مخلفات بریزی چون حرارت نمیخوره اون پنیر آب میشه و خلاصه زیرش کریسپی نمیشه، نرم میشه. ولی خیلی چسبید، عالی بود. بعد میذاش حرارت از زیر من بزنه. خودم اگه بودم به خودم شماره یه دونه کم میکردم چون اونجوری که دوست داشتم نونه برشته نشده ما هم بود. کردیم. ولی خوشمزگیش که خیلی خوشمزه بود. من اگه بودم شاید یه 2 تا زیتونم مینداختم روش، یکم یه کوچولو چیزشو بیشتر میکردم، مخلفاتشو. ملاتو. حالا ولی خوب بود واقعا. حالا خود اعظم جان گفتش که باید یه مقدار برشته تر بشه ولی به نظر من اوکی بود. حالا دورش هم برشته شده بود، منم از این گوشه هاش خوردم چون خیلی دوست داشتم، فکر کنم بیشتر از همه هم خوردم. نمیشم بازم بخورم؟ حتما خیلی باید باید خودتو بخوری سیم ولی نکن ببین چون اون غذاش سنگینه. نه بخور، نوش جونت، بخور چون بدون قربونت که پیش برم، غذا بخور، نیست داری در کیف واقع. میکنی غذا. بخور. من فکر میکنم پیش غذا خودش خوب بود اما جایگاه نامناسبی بود.
شما پیتزا که حالا با نون سنگک خلاقیت خوب خیلی عالی، روش هم چیزایی که زده بود، پنیر و فلان، یه دونه قاچ خوردم ازش، خوب بود. ولی پیش غذا نیست که. نیست. شما کفشو نمیتونی به عنوان دمپایی استفاده بکنی. نمیشه. راست میگه. دمپایی لخ لخ صدا میده، کفش چف وای میسه تو پا. سنگین بود به نظر من، جاش نامناسب بود و به هر حال چیزی هم نیست که در نظر نگیرم، مجبورم بهش بپردازم. اوکی بچه‌ها ببین ما شب اول گول خوردیم، میزنوازی شاهین جون، سر همه چی، سر صحبتمون، سر غذامون، سر شکرمون، کیتومون، اصلا هممون خرج احساس شدیم. شکست میکنید؟ نه دوستت دارم، واقعا دوستت دارم، ولی یه صحبت خیلی مهمی بود اون شب که بیام شب دیگه بکنیم این صحبت رو که دیگه چیز بشه. صحبت موسیقی و تکنولوژی. آفرین. کتاب خوندی قربان؟ کتاب داده بود به تو؟ اون کتاب دروغ نیست که، اون کتاب واقعیت رو کتاب چیز کجا بدونید دیروز بهت دادم، یه صفحه هم نخوندی. من تندخانه نصرتم مقدمش هم نخوندی. جبار این شب آقا با اون حال من چجوری بشم کتاب تو رو بخونم؟ من پشت جلد خوندم. اونم من میگه اونجوری خوندم. دروغ ورقی زدم. بفرمایید شما. نه میگه کتاب میگه یعنی قرآن رو خوندی؟ نه کتاب خوندم. کتاب بهش آره میفهمم. اوکی. خب چی فکر میکنین در به موسیقی؟ من خیلی راحت فکر میکنم که هنر امریه، چیزی انسانی، برآمده از انسانه. ساده است این که از برآمده از انسان. آقا برآمد ساخته شده یه انسانه. انسان برآمده از انسان. برآمده رو ولش کن. انسان میسازه. مثلا اگه الاغ یه نقاشی بکشه تو بهش نمیگی هنر. بله. میمون اگه نقاشی بکشه بهش نمیگی هنر. چون فهمی پشتش نیست. تو هم موافقی با من که یکی از یا مهمترین خصلت‌های هنر یا من با تو هیچ وقت موافق نیستم. از جمله تموم نکرده من موافق نیستم. اعتماد کن. این که هنر چیزیش که باید ساخته بشه در واقع. دو اینکه این ساخت توسط انسان اتفاق میفته و مجموعی از یا برآمده از احساسات و غرایز و فکر و همه این هاست در واقع. نه ولی من موندم این چه ربطی داره به موسیقی و خب بعدش اینا رو اینا پیش‌فرضه. پیش‌فرض فرض می‌کنیم که با سرش توافق داریم سر میز پیتزا. درست؟ تکنولوژی داره چی کار میکنه؟ تکنولوژی همه اینها رو داره روش خط میکشه. میگه نه با اون معنایی که ما از ساختن میفهمیم دیگه هنر ساخته نمیشه. من قبول ندارم حرف تو همینجا. چیو؟ که تکنولوژی میاد اون رو AI منظورشه که تکنولوژی میاد کمک میکنه. تکنولوژی میتونه، یعنی تو میتونی از تکنولوژی استفاده کنی به عنوان هنرمند. تکنولوژی میاد و میاد سریع داره پیش میره. تکنولوژی میاد و میخوره. من دارم به اینجا نرسیدیم ما. میفهمم کجا میخوای بری. الان رسیدیم داداش، ما الان توشیم دیگه. الان AI موزیک ساخته کلاسیک و داره توی اسپاتیفای میتونی پلیش بکنی. نه انسان ساخته نه به معنی ساختش، یعنی یه سری داده هاست که از هم با هم دیگه انگار ترکیب شدن و اون با اون حالا هوش مصنوعی اون وضع و رقم داره. اون هوش در واقع داره اونو به شکلی در واقع میسازتش، به بار میارتش. من روی این بحث خصوصا موسیقی و تکنولوژی خب یه کار تحقیقاتی کوچیکی انجام دادم. برای همین میدونم در مورد چه چیزی در واقع چه اتفاقی داره میفته. و از طرف دیگه هم انتظار زیادی هم ندارم از آدم‌ها، چون آدم‌ها وسط داستانن و ما خیلی هنوز داغیم و هنوز نمیدونیم. برای همین وقتی توضیح میدی به آدم‌ها که چه اتفاقی ممکنه به زودی برای ما بیفته، خب اون موقع براشون یه مقدار ترس‌آورتر میشه. تو نگاه من تکنولوژی ما رو به شکلی تبدیل به موجودی دیگه میکنه یا یه اتفاقی با ما میفته که دیگه از معنای انسان یا شکل انسان با اون چیزی که امروز ما میفهمیم احتمالاً خیلی فرق میکنه. فاصله قبول نداری باید توضیح بدی چرا قبول نداری. دلیلش رو میخوام بگم. دلیلش اینه که AI تکنولوژی هوش مصنوعی هر کسی هر تکنولوژی بیاد در آینده و همین الان عنصر غافلگیری درش وجود نداره برای که بلد نیست. غافلگیری از چی میاد؟ غافلگیری از چی میاد؟ غافلگیری از هوش انسان میاد. چرا؟ از یک جای میاد. نه از اینکه تو میتونی در لحظه نه مسئله غافلگیری از چی میاد؟ یعنی تو نمیتونی دیالوگی که ما الان داریم با هم اینجا برقرار میکنیم هیچ وقت نمیتونه یه هوش مصنوعی نمیتونه با هوش مصنوعی برقرار کنیم به این شکلی که ما داریم اینتراپت میکنیم همدیگه رو وسط حرف همدیگه میپریم مخالفت میکنیم. هوش مصنوعی نمیتونه اینتراپت یا من ممکنه همین الان مخالف بودم الان یه دفعه میگم موافقم. میدونی یعنی چیز نداره. این عنصر غافلگیری که من تصمیم میگیرم در لحظه. یه جوری میگم منظور تو اینه که هوش مصنوعی خطا نمیکنه.
نه خطا هم میکنه ولی نه به این معنا. دیگه شاید اگر خطا میکنه، خطاش از نظر ما خطاست، از نظر خودش درسته. دونه دونه واژه‌ها رو باید بفهمیم. اول تو باید بذاری توضیح بدی که غافلگیری چیست و ناشی از چی. شاهین نظرش این بود که تکنولوژی، یعنی عملا چیز هنری که هوش مصنوعی در حال حاضر میتونه بسازه و درست میکنه، مثلا اگه موسیقی درست میکنه هوش مصنوعی، شاهین گفت میتونه الان این کارو بکنه و میتونه اصلا جای انسان رو بگیره و این رو من باش موافق نبودم، چون گفتم خب اون خلاقیت رو نداره هنوز. و خب شاهین نظرش این بود که نه، همین الان هم داره این اتفاق میفته و به بهترین شکل داره انجام میشه و خب فکر می‌کنم این شاید حالا یک خیلی موردی باشه، یعنی نمیتونیم بگیم که الان دیگه هوش مصنوعی میتونه خودش یه آرتیست باشه و میتونه همه چی بساز و به قول معروف خلق بکنه، به خاطر اینکه عنصر غافلگیری رو نداره و همین. ما هم هر خلاقیتی داریم کلی چیز مختلف تو زندگی دیدیم از بچگی، بعد یه جوری از منشور خودمون یه کانالی میاد بیرون. AI هم مدل خودش میتونه اونو، چون فکر کن حالا افکار رو هر چی که بوده رو داره و مدل خودش یه کریتیویتی میتونه، یعنی میگن اینسپایر شده از چیزهای مختلف، اونم در میاد. من اینو دوست ندارم به عنوان آرتیست، خودم دوست دارم که آدما باشم، ولی حس میکنم یه چیزی که تو هم نه که سیاسفید نیست، اجتناب ناپذیر بودنشو من سیاسفید نیست، مثلا فکر نمی‌کنم جای همه چی رو AI میاد میگیره 100%، نمیدونم، ولی اجتناب ناپذیر هست. من فکر کنم خیلی چیزا جایگزین میشن، همونجور که مثل چه میدونم آدم‌ها توی کارخونه کار می‌کردن عوض شد، الان مثل ربات اومده جاش. بحث اینه که من شگفت زده میشم. آقا تو مگه با چت جی پی تی الان کار نمی‌کنی؟ ببین بالانس نمی‌فهمی، هر روز دارم حرف میزنم، کارمو داره پیش میبره. چرا از اون تعجب نمی‌کنی؟ سر پیش قضا بحث موسیقی و تکنولوژی پیش اومد که مال پریشب بود، خونه شاهین که بودیم. شاهین قرار بود بگه، ولی هم چون بحث عوض شد دیگه درگیر حشره و مسخره بازی شدیم. بعد ازم بحث رو دوباره برگردوندم شب بذار راجبش حرف بزنیم. به نظرم بحثی که واسه سر شام نیست، خیلی طولانیه، عمیق، نظرهای مختلف هست. به نظرم بحث جالبی بود، من دوست داشتم بحث رو، ولی خب نتیجه‌ای عملاً نگرفتیم و چون نتیجه نمیشه گرفت توی مثلا یه تایم 10 دقیقه رو راجع به همچین بحثی، ولی خب اینکه نظر بقیه رو بشنوی خب جالب بود به نظر. همین که به این موضوع فکر میکنیم جالبه به نظر من. دوستان بریم برای خوراک اصل کاریمون، چیکن تندوری با برنج رو ببین خودش سالادیه. الحمدلله ما میتونیم برگردیم. تندوری کیتو تندوری جلل خدا. غذای اصلی اسمش تندوری چیکن تندوری با برنج بود. من فکر می‌کردم که حالا میکسه با هم، چون غذای هندی من قبلا هم خوردم اصولا مثلا گوشت و با برنج و اینا رو با هم مخلوط میکنن، مثل میکس پلوهایی که مثلا ما داریم، مثل لوبیا پلو و اینا، ولی خب جدا بود. این مرغ تندوریه، این فقط رونی که تمام چربیشو گرفتم. یه ذره حالا بخور، شاید دیدی امشب از سینه یه چیز دیگه هم بیشتر دوست داری. آره نمره نمیده به میخوره ولی نمره نمیده. سینه میخوره. حالا نمیدونم درباره مرغ داشت حرف می‌زدی، یعنی بهانه رو دادی دستش که عالیه، همیشه داره خوب پیش میره. آره راضی فکر میکنم. نه شاهین بیا تو اتاق. شما دقت کنید، ایشون کامل میدونست که من سینه میخورم، با علم و آگاهی رفت رون آورد. میدونست تو نمیخوری. بحث من بحث اصلا چربی و اینا نبود، فقط مسئله سینه بود. من میخواستم سینه بخورم، ولی به هر حال دیگه مجبور راهی هم نداشتم، نمیخوردم هم نمیشد. به هر حال اینا هم تاثیر داره دیگه. برای من میزبانی تمام عیار یعنی اون چیزی که میهمان میخواد. این داستان رون و سینه تاثیر داره در نمره دادن من. یعنی این دیگه ربطی به خود کیفیت غذا نداره، به یه سری پرنسیپ های دیگه ربط داره، به مسئله یه چیز دیگه است که با علم و آگاهی رون گذاشت جلو تو، میدونست تو سینه خوری. چه کردن با تو شاهین؟ اون شب شاهین به ما قول داد نمیدونم میبرمتون تو آسمون، شبا شاهین خیلی قول داد، میبرم نمیدونم یه کاری و رفتی. آره همش با دروغ و چیز رفتیم. ولی ببین من امشب این برنجی که درست کردم حدود 18 تا ادویه مختلف بهش زدم. دوست دارم که بعد یه سری چیزا از گل انیس هست که 2 تا انداختم، هل سیاه انداختم که فقط 2 تاست. دیگه اینجور چیزا سورپرایز میشه که چیو گیرش میاد. اوکی؟ غذای اصلی امشب برنجش خیلی باحال بود، کلی ادویه‌جات مختلف پیش بود و گل کردن بود و اینا، خیلی خوشمزه بود.
چیکن تندوریش هم خیلی خوب بود. معلوم بود که دفعه اول نیست درست میکنه، اون که واقعا بک‌گراندش داره تو هند بوده رو نشون میداد. خیلی خوشمزه بود. یعنی غذای فکر کنم تا اینجا تو غذای اصلی اینو اصلا بیشتر دوست داشتم. اصلا رخ غذا با آدم حرف دوست داری میزنه. اینو؟ جدی میگی؟ دوست داری اینو؟ من غذای هندی آخه دوست دارم، این نقطه ضعفم. اعظم جون منم میخوام. ببین تندشم نکردم چون من از تو از همه بیشتر میترسم. نه بابا من گفتم من غذا نه، هندی می‌ترسم. بخوام بخورم میدونم تنده دیگه، غذا هندی نه تنده. تندش نکردم، گناه داری. دیدی که من فلفلم نه ریختم من روی از تو غذا. ترسیدم به من شماره پایین بدی. شماره پایین منظور نمره کمه بچه. من انتظار داشتم که تندتر باشه، چون به هر حال غذای هندی اصلا خودم آماده کرده بودم که یه غذای خیلی تند بخورم. چه جوری خودتو آماده می‌کنی برای ولی غذا فکر تند؟ کنم اعظم چون گفته بود از من میترسه، چون من روز اول میزبانی شاهین به تندی میرزا قاسمی گیر دادم، گفتش که برای همین خیلی تندش نکرده ولی به نظر من خوشمزه بود. نه اینقدر با دقت کار کردم از تو گفتم این اگه به یکی ببازم اینه. عرفان که کوله اصلا من که میگم اصلا خونه عرفان برسیم پیتزا سفارش داده. از عرفان بیشتر از همه بترسید. الان اصلا یادش رفت که اول گفت بود من اهل مسابقه و باختن و برد و اینا نیستم. هی ریز میگه آروم آروم. آخ شاهین بیا در این باره صحبت کنیم. غذای امشب چیکن تندوری با برنج که البته من تو منو دیده بودم برنج، من فکر می‌کردم برنج ساده است ولی دیدم که برنج خیلی مخلفات و اینا داره، کار شده بوده روش. یه سری چیزا رو شنیدم و که فهمیدم، یه چیزا رو شنیدم و نفهمیدم و نمیدونم یه سری گیاها رو اسم برد. کلم توش بود. یه سری سبزی مبزی بود. باقالی هم زیر دهنم میومد دیگه، گشنه بودم خوردم. و هیچی غذاش خوب بود. نداشت باقالی. روز سوم من ندیدم خونه هیچکی شاهین اینجوری بخوره. یعنی شاهین من کیف تعجب کرد کردم برنجارم خورد. دیگه هیچی جدا نذاشت. واقعا من اصلا شمارت هم نمیخوام بدونم. منظور نمره‌ای که داده رو نمیخواد بدونه چند بوده. این الان بیرونه، ما میریم درنگ. برمیگردیم به ادامه میزبانی اعظم جون، جایی که خوراک اصل کاری سرو شده و باید ببینیم بقیه شب از چه قرار. خب هر کدوممون توی حدودی پولیتیکال هستیم. من نمیدونم تو چقدر، چون ما تازه با هم آشنا شدیم. ولی یکی از چیزایی که من تمام این 25 سالی که دارم کار میکنم میشتمم اینه که مثلا هنرمندان نباید وارد سیاست بشن. یعنی دیگه کار هنری تو انجام بده و دیگه احتیاج نیست که درباره ما اصلا نمیخوایم بدونیم تو چی فکر میکنی درباره این و اون. خب من سوالم به شما اینه که آیا برای شما، حالا خودتونم نمیگم خودتونم میتونین جواب بدین چرا شما براتون مهمه که دوتایی یه پایین ور یه پا اون ور، ولی خودتون آیا از هنرمندای دیگه خوشتون میاد وقتی یه هنرمند هم هنرشو دوست دارین، هم وقتی میبینین آدمیه که سیاست هم براش مهمه، آیا این دوتا با هم میشه کار میکنه یا نه؟ اول اونایی که کارشون سیاسته چه گلی به سر ما زدن که ما صبر کنیم فقط اونا حرف بزنن ما هم دیگه چی نگیم. ولی اینی که هنرمند بگه نگه واسه من باز اینم سیاسفید نیست. کسی اگه اهلش هستی میفهمی قلابی نباید بگی. میدونی اگه واقعا اگه دلت توشه بعد حرفتو بزنی، چرا نزنی؟ چرا هنرمند تو نگو؟ میدونی اگه راجع به زندگی مردم دیگه. اوکی، برای تو مهمه. تو احساس میکنی هر وقت که درباره سیاست صحبت کردی روی هنرت و زندگی تاثیر منفی گذاشته یا مثبت؟ هر دوش بوده. منفی از یه طرفایی بوده چون بالاخره از طرف ایران خیلی منفی بوده واسم. همه چیزو بذار کنار، فاکتور چیزای مالی اینا رو بکنار، ولی همین که رفت آمد نمیتونه بکنه ایران خودش واسه من ضربه خیلی بزرگیه. آره درسته. حالا برای من شما میدونم هی میگی من هنرمند نیستم، ولی تو یه روح هنرمند، یه سری هستن میگن هنرمند. بدبخت نگفت. نه آخه دفعه داره میزش آخر هنره. نه میدونم آخه اون شب هی به ما میگفتی من معذرت میخوام. هنرمندی. با من راسته اشتباه کردی میگفتی من هنرمند نیستم. منظورم موزیسین بود. من منظورتو نفهمیدم. اوکی. قطعا هنرمند. من خیلی دوست دارم دید تو رو بشنوم. من به نظرم سیاست کثافت سیاست مدارها دروغگوترین و کثافت‌ترین آدم‌های روی دنیا. دم پایلای انگشتی.
کثافته و متنفرم از سیاست. همیشه متنفر بودم از وقتی که خودم رو شناختم. دم سینما وای میستن متنفر بودم از سیاست و مسیر زندگی من، حالا خنده‌دارش اینجاست که مسیر زندگی من یک جوری تغییر کرد که سیاست و اصلا خود سیاست و خود من که قاطی سیاست نشدم، ولی حرف زدن من راجع به سیاست زندگی من رو از این رو به اون رو کرد. زندگی من تغییر داد. من دیگه به وطنم نمیتونم برگردم. مثلا زندگی من، ذهن من، همه چیم تغییر کرد. یعنی اصلا هر جوری فکر میکنم ازش فرار بکنم میبینم نمیتونم. هیچ راه فراری ندارم. با اینکه ازش متنفرم، با اینکه هر روز بالا میارم از چیزایی که میبینم و میشنوم. کلیت ماجرا فرق نمیکنه. ایران، آمریکا، اروپا فرق نمیکنه. منم مثل تو واقعا متنفرم از سیاست. مردم اینو خیلی قاطی میکنن، میگن چون تو درباره سیاست صحبت میکنی انگاری که دوست داری که مثلا مردم به جوش بیاری و فلان و بسار. به خاطر این نیست، به خاطر اینکه زندگی تو، من جدای از با خدا اصلا الان من خودتم هزار ماشاءالله یه دختر نازنین آوردی توی این دنیا. من پسر من 16 سالشه. این همه ما ترکیه رفتیم. میدونی چقدر پسر من دوست داره فارسی هم صحبت میکنه، چقدر دوست داره بره ببینه ایران چطوره، ایران مملکتش چیه. خودش الان میبینم، همیشه به خودم میگفتم خب اینجا به دنیا اومده راحته دیگه، مشکلای ما رو نداره. این اسکیزوفرنیایی که ما هر روز باش میجنگیم اینم داره. تا خب یه ذره کمتر و کمتر میشه تا مثلا نمیدونم چند تا نسل طول میکشه تا این از بین بره. یعنی بچه‌های ماها هم یه دونه به جون ریشه ما داریم اینا رو بزرگ میکنیم. خب این که هنرمند قاطی سیاست بشه، نظر شخصی خود من منفیه، یعنی دوست ندارم این رو، ولی ناگزیره، یعنی کاریش نمیشه کرد. یعنی اونجا هم توی بحث توضیح دادم که چیزیه که آغشته شده به خصوصا مایی که ایرانی هستیم و وضعیتی که خب کشورمون داره، اصلا نمیتونیم از سیاست جدا باشیم. به نظر من وظیفه است، ولی خب من اون ارقشو دارم، ولی خب از اون برم میفهمم، چون دیدم یه سری کسا واقعا با اینکه ایرانیان هیچ چیزی نمیفهمن، سر در نمیارن یا اصلا واسهشون جالب نیست. برای همین آدمای اونجوری بهتره که نظر ندن خیلی وقتا، میدونی، چون اگه بیان فیک دیگه، درسته، از دلشون نمیاد، خب یه چیزی که میاد به درد کسی هم نمیخوره. ولی یه موقعی هست که اتفاقای خیلی بزرگی میفته که خب خیلی تاثیر میذاره کل مملکت و کل مردم و خودم انتظار داره که کسی یه چیزی بگه. باز میگم آخه بحث اینه که خیلی از این نیستش که از ندونستن حرف نمیزنن، از ترسی از نفع و سود شخصیه که نمیکنن و به نظر من اون خوب نیست، چون که هر چی که ما داریم از مردم داریم دیگه، حقیقتیه. یعنی اگه ما یه چیزی داریم خلق میکنیم و اون ارتباط که مردم برقرار میکنیم به خاطر اونه، همش از مردم داریم دیگه. پس تو خودت مردمی، نمیشه پشت مردم خالی بکنی دیگه. طبیعتش اینه که حداقل یه اظهار وجودی بکنی دیگه، نه که فقط وقتی خبری نیست همه جا هستی ولی اون موقع که شلوغه تو لاک خودتی. در نگاه من سیاست یه امر انسانیه و شغل افراد تعیین کننده ورود یا خروج اونها از سیاست نیست. ما در سیاست هستیم، با سیاست هستیم و هیچ راه گریزی ازش نداریم، مگر اینکه بخوایم وارد یه فریب بشیم و یا اینکه وارد جریان‌هایی بشیم که اون جریان‌ها امنیت ما رو تضمین بکنن. یک مثلا سینماگری که در ایران کار میکنه یا موزیسیانی که در ایران کار میکنه و ازش میپرسی چرا در مورد سیاست نظر نمیدی؟ سیاست چی؟ مردم دارن میکشن دیگه. مثلا تو سکوت میکنی، میگی من کارم سیاست نیست، نمیفهمم و سکوت میکنم، در صورتی که خب ما میدونیم که امنیت مصالح و منافع اون آدم هست که اونا میشه در موردش حرف زد که تعیین کنن است. پس ما راه گریزی از سیاست نداریم، سیاست با ما هست. درسته. اما اینکه تاثیر منفی و مثبت میذاره، از تجربه خودم بگم یا از دیگران بگم چجوری؟ تجربه خودت شخصا. در مورد من خب واقعیتش اینه که من هیچ وقت به همین بر اساس همین مبنا هیچ وقت سیاست رو امری جدا و فارغ از خودم نمیدونستم. مسئله سیاست پشن من بود. من فقط یه چیزو میدونستم که خودم نباید وارد سیاست بشم. یعنی به عنوان هر چیزی، چه پاکبان باشم، چه کارگر کارخونه باشم، چه هنرمند یا هر چیزی دیگه، مسئولم نسبت به شهر. پالیتیک یعنی چی؟ یعنی شهر، یعنی ساخت شهر. به این مبنا همیشه باید دخالت بکنم، اما خودم نباید وارد بشم. چرا؟ چون سیاست روش‌های خودشو داره که اون روش‌ها با رویه من سازگار نیست و مهمترین اونها اینه که تو دروغی رو باید بگی که این دروغ در زندگی دیگران، روی زندگی دیگران تاثیر میکنه. من هنرمندم
و دروغ ابزار منه، دروغ امکانه برای من. دروغ یعنی تغییر واقعیت، بازی با واقعیت. به این معنی من هر کاری که بخوام با جهان میتونم بکنم. آدما رو میتونم تو کارم بکشم، یا یه فیلمساز میتونه هر کاری بکنه دیگه. میدونی که چقدر هنر از این منظر بی‌انتها. و به همین دلیل چون در تناقض با منافع و مصالح دیگر میشه، حتما ضرر و منافع برای من داره. ضررهایی که برای من مشخص داشته اینه که خب تعارف نداریم. کسی مثل من میدونم که اگه میرفتم ترکیه، خب چقدر امکان برای کنسرت بود. نه فقط ترکیه، دبی، گرجستان، ارمنستان، نمیدونم. من هیچ کدوم این کشورها نمیتونم برم. و از جهت مالی خب طبیعتاً یک نه ضربه، بلکه یک چیزیه که هیچ حسابی نمیتونم روش بکنم. منافع چیه؟ منافع من اینه که من به واسطه دخالتم در سیاست اعتبار برای خودم خریدم. خطرش چیه؟ هر حرکت اشتباهی بکنم که ضد اون خط اصلی من که ایران باشه میتونه همین اعتبار تبدیل به خنجر بشه، برگرده به خودم. روبروی من کیان؟ مردم نگاه میکنن میبینن آقا این آدم داره با واقعیت ما پیش میره تو عرصه سیاست یا نه. یه جایی هم ممکنه خطا بکنم. واقعیت اینه که در جهان واقع تصمیم گیری آدم ها تو همین آمریکا بگیر تا ایران یا همه جا تاثیر، حتی ایران الان اتفاقی میفته رو زندگی من اینجا تاثیر داره به واسطه. و بر همین دلیل ما ناممکنه که بتونیم از سیاست فرار بکنیم. فقط بحث اینه که چطور منیجش بکنیم. خیلی ها ممکنه منو تو خلوت ببینن تو زندگی شخصی، باورشون نشه که من کمترین درگیری و تصادم رو با سیاست برای خودم ایجاد میکنم. به جاش خبرها رو دسته‌بندی میکنم، سریع مطالعه میکنم و برخورد غیر احساسی باشون میکنم در بسیاری از موارد. بعد خروجیش ممکنه تولید برنامه بشه. و جایی هم که نمیتونم و فکر هنوز نمیفهممش، هیچ نمیگم. چون سیاست واقعا عرصه احتمالاته، هیچ چیزی مشخص نیست. کاملا درست. به هیچ کس هم نمیشه اطمینان کرد درش. عرفان دوست داشتی؟ تو تنها کسی هستی که بشقاب تو تمیز نکردی. من برای دسر می‌خواستم جا بذارم. من آینده نگرم با اینو فرق. ببین شماره بر من کم نکنی چون من عاشقتم دیگه. خیلی یه چیز در نظر بگیر، من 2 وعده همین تو راه خوردم. من اصلا شماره از تو نمیخوام چون همین کاری که تو کردی خیلی به من حال داد. آره. غذای اصلیم من اصلا مونده بودم که شاهین چطوری اینا رو خورد و دوباره هم کشید. خیلی خوشحال شدم. یعنی واقعا این برای من از نمره گرفتن خیلی مهمتره، این که بچه‌ها خیلی خوششون اومد. بله میریم سراغ بخش خوشمزه‌مون که کلوفی بود اگه اشتباه نکنم. این کلوفی الان دسر هندی. من بچه بودم تو هندوستان، این فیورت مورد علاقه من بود. البته اینو الان چیزش هم درست میکنن یه جوری مثل بستنی که میخوری، ولی اصل اینگریدینتش شیرو که بعد حدود 45 دقیقه تا 1 ساعت یواش یواش اینو میجوشونی، اون قسمتش که شکر داره توش میمونه. خیلی خوشم. ولی ببین این به این اصلا شکر اینقدر شیرین نیست اصلا. این فقط شیره که اینجوریش میکنه. من این راحت میرم بخورم. شیره که وقتی میجوشونی این یه جلسه جوجیسه. تمام. حداقل 7 داره این. به تنهایی. خودش به تنهایی. دسر امشب من تا حالا نخورده بودم، به نظرم خوشمزه بود، من دوست داشتم. شبیه همون بستنی سنتی خودمون بود یه ذره، ولی خب مزهش کمی فرق داشت چون هلش میچربید به باقی مزه هاش، ولی من خوردم و دوست داشتم. خیلی خوشمزه است. نوش جونه. تحت تاثیر قرار گرفتم. نوش جونت. خیلی زیادی سفته؟ نه عالیه. من اتفاقا سفت دوست دارم. خیلی هم عالی. میگم وای دسر امشب چقدر خوشمزه بود. سفت، روش بادوم و گل روز و یه سری خلال ملال اینجوری هم ریخته بود. توش هم مزه هل و زعفران و اینا میاد. شکلات آب میشد تو دهن. دیوونه کرد ما رو. بوش میومد. به اندازه درست و شیرینیش هم جالب بود با اون روش که دزدیده. من باید برم بررسی بکنم نمیسی چیه. کلفی. اصلا این عالیه. چیز جالبی بود. خیلی خوشم اومد. یه ذره به ما میدادین. متاسفانه بود چون شیرینه من نمیتونم بیام. همینو گفتم کلفی هم یه چیز خیلی شیرینیه. چون شیر واقعا بدت میاد یا نه دلم میزنه. دمش میکنم دیگه نمیتونم. بعضی اینجوریه. بذارش کنار قرون شکل مایل بشم. نخور به زور نخور. من شیرینی خور شدیدم.
به من بر نمیخوره. دسر امشب باحال بود. یه مدل بستنیه، مثلا شبیه بستنی بود، یه چیزی بین بستنی و شیر برنج بود انگار، و طعمش خیلی خاص بود. و بستنی دیگه فرق داشت چون اون ادویجات هندی توش داشت. من عاشق هلم، خیلی ترکیبش باحال بود. معلومه ایران باز خیلی درست کرده قبلا. من واقعا خوشم اومد. متاسفانه شیرین زیاد نمیتونم بخورم، ولی اون چند قاشقی که خوردم چسبید. چیزی که دوستم دوباره امتحان کنم. بیا ازم هر دفعه اومدم درست کنم. حالا برنامه من حاضریم؟ برو بریم. همتون مطمئنم اینو میشناسید. حالا بازی من هست 2 تا راست 1 دونه دروغ. من درباره خودم 3 تا چیز میگم. چه 2 تا راست، 2 تا دروغ نگی راست. نه این اصلا عشق دروغه. اصلا 3 تا دروغ بود. وقتی داشتیم دسر می‌خوردیم سرگرمی رو مطرح کرد و سرگرمی هم اول برای من یکم چیز بود، خنک بود. اون خب چیه الان 3 تا 2 تا دروغ بود. خیلی برام جذاب نبود اول که مطرح شد. بعد که بازی کردیم دیدم کار اصلا راحتی نیست. سخته مخلوط کردن دروغ و راست. من رفتم ژنتیک تست دادم، این 3 تا رو پیدا کردن. حالا یادت باشه شاهین جون 2 تاش راسته 1ش دروغه. قومیت. توی خونم ارمنی پیدا شد، ترکمن پیدا شد و عربی پیدا شد. کدومش دروغه؟ ارمنی دروغه. من به نظرم دلش میاد. ارمنی و ترکمن و عرب. آره. من به نظرم ترکمن دروغه. منم معتقدم ترکمن دروغه. همتون اشتباه کردین. اول از همه ترکمنم، بعد ارمنی و ایرانی با هم، بعدش تنها چیزی که پیدا نکردن تو خونه من عربه. اینم دروغه. این دروغه دیگه. خب دیگه یاد گرفتیم. ببین چیز بازی باحالیه. حالا کی میخواد بره؟ من خیلی ارتباط برقرار نکردم با سرگرمیه. نمیدونم، حس میکنم یه خورده مثلا یاد بچگی‌ها و اینا تو مدرسه و اینا افتادم و چیزی هم پیدا نمی‌کردم براش. می‌خواستم یه چیزایی بگم و می‌دونم خیلی مثلا بی‌مزه است. این حالا خوراک اینه. برو این که 3 تا باید بگم. 3 تا دروغ میگه ما همینجوری میشیم. تو ریلکس حرف بزن، ولی مثلا یه چیزی رو تلاش تو بکن که راست بگی. این بازی خوراک توئه. بگو. من تو 3 تا ورزش علاقه‌مندم. در واقع 3 ورزش علاقه‌مندم. بوکس، فوتبال، اسکی. تو اسکیباز نیستی. من میگم اسکی دروغه. من میگم فوتبال. نه من میگم اسکی. من میگم اسکی. یعنی اسکی به من نمیخوره؟ نه دیگه. من دارم میگم به تو نمیخوره. چرا نمیخوره؟ نه میگم علاقه‌مند نیستی، یعنی داری دروغ چون میگی. سردت میشه. من مثلا احتمالات گفتم. مثلا گفتم ایران فوتبال حتما بازی کردی، بوکس رزمی هم که نشون میده من دروغگوی خوبی نیستم. کدومه درست گفتم؟ آره دیگه اسکی من. اسکی. خب من 3 تا کشور رو سفر کردم. مراکش، قطر، پاکستان. قطر نرفتی؟ من حسم اینه که تو پاکستان نرفتی. پاکستان دروغه. منم فکر می‌کنم پاکستان من فکر نرفت. می‌کنم پاکستان نرفته. جای پاکستان خطرناکیه. 3 تاتون اشتباه کرد. نه. قطر نرفت. پاکستان رفتی؟ آره ما یه موقع بچه خیلی کوچیک بودم رفتیم پاکستان، کراچی برای ویزا آمریکا خواستیم بگیریم. اون موقع مثلا اونجا میگفتم بهتره یه ماهی پاکستان بودم. سرگرمی امشب خیلی مختصر مفید بود ولی خیلی باحال بود. من دوست داشتم شاید چند راند دیگه بازی می‌کردیم چون تازه گرم شده بودیم. مثلا سوالای جالب‌تر فکر کنم به فکرم میرسید. وقتش یه ذره کم بود ولی باحال بود دیگه. حالا اهمیت کم که بود. فرشید دوست نداشت. اینم دسرمون بود که تموم شد، به کف رسید. واقعا دوستان خوردن، پسندیدن، دوست داشتن. شاهین که اصلا رفته بود رو هوا. حالا بریم صحبت‌های شاهین رو به بشنویم. نظر من اعظم میزبان خوبی بود ولی از اوناست که بازم میتونست بهتر بشه ولی مدام هی عقب میکشید. یعنی چی؟ شاید نمیدونم اصرار داشت که مثلا همه ما مسابقه نیست و فلان و همه ریلکس و مثلا چیز باشیم، در صورتی که به این ترتیب هی ما رو میخواست آروم بکنه، در صورتی که ما در رقابتیم، شوخی هم نداریم. ولی تلاش خوش کرد به نظر من. مسابقه است. 10 به قول معلمای قدیممون که میگفتن 20 مال خداست، 10 مال خداست، چون همه چی خیلی خوب بود. خدای هندیا که خودش 10 تاست، 20 تا 30 تاست. 9 عالی کار کردی. من امشب شماره 9 میدم به اعظم. اینم خوبه.
خیلی بین 9 و 10 گیر کرده بودم. میخواستم بهش 10 بدم چون واقعا رو هم رفته غذاش اصلا بهتر بود. پیش غذا، غذای اصلی و غذای آخر. غذای آخر چیه؟ دسر. بعد ولی یه ذره حس کردم شاید توی شبای دیگه در کنار غذا چیزای بیشتری بود. دیزاین، چیزایی که وقتی رسیدیم میدادن، خود سر میز رو هم رفته. حس میکنم شاید رو اون چیزا خیلی وقت نذاشته بود ولی غذاش پرفکت بود و دیگه از 9 کمتر نمیشه. لایقش نیست. باش دست هیچ دلیلی ندارم برای کم کردن یه نمره. خیلی گشتم دنبال اینکه یه نمره برای چی کم کنم و هیچ دلیل پیدا نکردم. ولی باز کم دلیلش همونه که 10 مال خداست فکر کردم. چون من به خودم هم نمره 10 نمیدم. حالا به اعظم میدادی؟ امشب به اعظم نمره 9 میدم. 9 میده. آفرین. در مورد خوبی‌ها و بدیاش که گفتم، اتفاقاتی که افتاد، اون یه شماره‌ای که کم میشه یه نمره به خاطر همون بحث پیتزا، بحث سینورون و همچنین در نهایت اینی که تمی که انتخاب کرده بود تم خیلی خودش بود و اگه بخواستم کم بکنم خب بیشتر کم میکنم، ولی فکر میکنم قدرت کاریش انقدر بالا بود یه نمره کم چیز همون کافیه. 9 خوبه. خیلی خوب. این الان شب به پایان رسیده این شکلیه ها و یعنی تو روز یه زیبایی خاصی داشت واقعا. نمیدونم تصویر ما چرا گرفتیم تاریک و اینا. شاهین که میدونم 100% بهم نمره بالا میده چون واقعا کیف کرد از غذا. عرفان هم که گله اصلا قلب اینو نداره که به من نمره پایین بده. و فرشید تنها آدمیه که اگه ایراد بگیره از اون مثل خودمه، یعنی روی واقعیت میاد الان نمره میده ولی با این جهت فکر نکنم فرشید بهم نمره پایین بده. اعظم جون هر کی رو هر حسابی نمره داد شبیه اون یکی بود. 3 تا 9 گرفتی شدی 27 امتیاز و الان با فرشید هم امتیاز هستی. تا ما فردا شب در شب سرنوشت ساز این گروه بریم خونه عرفان ببینیم عرفان چه میکنه. تا درودی دیگر بدرود. اومدیم لس آنجلس جونو همه اومدیم لس آنجلس شهر فرشته پای خوشمزه نونای برشته همینه شهر ما شد تهران دوم اینجا ایرانی هم تموم مردم دوباره از را رسید فصل رقابت من و تو نو شده به این ضیافت همه مهمون ما بفرمایید شام داداش هول نده خوب یه ذره آرام آخ آشپزیه بفرمایید شام عجب گروه‌هایی ریخ بال و پرها حالا ریز من و تو سوقاتی چی آورده بشین تماشا کن ببینی کی برده هر هفته 4 چهره جذاب که آشپزیشونو نمیدیدی تو خواب یه شب میزبانن و 3 شب رو مهمون همه اهل هنر لیلی و مجنون جواب بده اومدیم لس آنجلس بفرمایید شام بفرمایید شام چی میداد بیا برو تو